بینندگان عزیز، با سلام به شما. امیدوارم که لحظات خوبی رو پشت سر گذاشته باشید و اوقات بهتری در انتظارتون باشه. چهارشنبه است و معروف توی آمریکا میگن چهارشنبه لاکی، روز خوشبختی. منم بسیار خوشبختم که با دوستانی که در سر تا سر دنیا به نوعی منتظر هستن، بلا تکلیف هستن تا شرایط زندگیشون مشخص بشه، برنامه ای رو سالها درست کردیم و ادامه میدیم و امروز با خانم معصومه کریمی هستیم از دانمارک. من به ایشون سلام میکنم و ازشون میخوام که خودشون رو به من و شما معرفی کنن که خانم معصومه کریمی کیست، کجا بوده، چرا امروز دانمارک، و بعد از اون ببینیم شرایط پناهندگیشون یا پناهجوییشون یا پروندهشون به چه صورته. سلام به شما، خیلی خوش آمدید. خانم کریمی لطف کنید به ما بگید که اوضاع و احوال شما از تولد تا امروز که در دانمارک هستید به قول معروف در 2-3 دقیقه بفرمایید تا ما با شما بیشتر آشنا بشیم. درود خدا بر شما و بینندگان عزیز تلویزیون. من معصومه سرزاده کریمی هستم. سه سال در دانمارک زندگی میکنم. گیلان هستم. از شمال، از گیلان، و 3 سال هست. من اول فکر کردم شما میگید 30 ساله، گفتم شما ماشاءالله فکرم کنم 30 سالتون باشه. خب خانم کریمی، شما به ما بگید که چجوریه که خب خود منم این شرایط گذروندم و احتمالا بیشتر از دوستان دیگه میدونم، تو چه شرایطی یه نفر حاضر میشه که زندگی خوب و راحت و خانه پدر و آغوش گرم مادر رو رها کنه و بیاد در یه مملکت غربت با زبان غریب و اونجا رو بگه اقلا اینجا آزاد هستم؟ چی شد که شما تصمیم گرفتید از ایران بیان بیرون، یا تحت چه فشارهایی بود که مجبور شدید از ایران بیان بیرون؟ من سال 89 من ایماندار شدم در ایران، شدم و زمانی که من ایماندار شدم مشکلات زیادی برام پیش اومد. چون وقتی یه ایماندار هستی باید معرفی کنی خودت رو، بشارت بدی و معرفی کنی که من یک ایماندار هستم و یک مسیحی هستم، چون مسیح به خاطر ما بر روی صلیب رفت و به خاطر ما مرد و ما نمیتونیم خودمون انکار کنیم. من فعالیت مسیحی داشتم توی ایران و این فعالیت هم برای من مشکل امنیتی ایجاد کرد در ایران و من مجبور شدم از ایران بیام و من 2 فرزند دارم و پسر بزرگم در ایران هست و پسر زیر سنم با خود من در اینجا در دانمارک هست. من مجبور شدم خونه مادری خودم و خانوادم رو ترک کنم و اینجا باشم و با شرایط سختی که ما اینجا داریم، چون ما اینجا پناهجو هستیم و تکلیفمون هنوز معلوم نیست، شرایط اینجا خیلی سخته، ولی خب مجبور بودم از ایران بیام چون مشکل امنیتی داشتم و با خیلی سخته. سخت بوده اینجا خودوقت خیلی سخته. سخت بوده از قدیم یا الان سخت‌تر شده؟ و به نظر شما چرا سخت‌ترش کردن، چرا سخت‌گیری میکنن؟ مگر بشر آزاد نیست هر جایی که دلش میخواد زندگی کنه؟ طبق اون قانون حقوق بشر سازمان ملل هر کسی آزاده در هر جای دنیا که میخواد زندگی کنه. چرا دانمارک که یکی از کشورهای پیشرفته دنیا هست به اصطلاح سختگیری میکنه و شما از شرایط پناهجویی و پرونده به چه صورت هست اوضاع کاریتون؟ متاسفانه تو کشور دانمارک خیلی سختگیری میکنه و خیلی برای مسیحیان اینجا خیلی سخته که بخوان به این کشور بقبولونن که ما یک مسیحی، یک ایماندار هستیم و داخل ایران مشکل داشتیم و الان اینجا هست. دانمارک خیلی سختگیری میکنه و پرونده خود من
من منفی شدم از دولت دانمارک بعد از 3 بار مصاحبه من منفی شدم و الان منتظر دادگاه هستم و بلا تکلیف و هیچ چیزی معلوم نیست و خیلی از کیسای مسیحی و ایماندارای اینجا مجبور شدن کشور دانمارک رو ترک کنن برن یه کشور دیگه اعلام پناهندگی کنن و خود من هم منتظر دادگاه هستم و هنوز تکلیف هم معلوم نیست و نمیدونم چه اتفاق قرار بیفته. بله، سیستم دوستان مسیحی مثل دوستان بهایی نیست که وقتی به یک کشوری میرن اونجا مسیحی های دیگه یا کلیسای اونجا به اصطلاح کمکشون کنه، حمایت کنه، احیانا تایید کنه یا گواهی بده که اینها با ما هستند. کمکی میشید شما از طرف کلیسا؟ نه، منظورم کمک های مالی و اینها هست، کمک های حقوقی که کمک کنن پرونده ها و اینها. و اونجا شما میگید یه بار منفی شدید، چجوریه؟ مثلا اگه چند بار منفی بشید مجبور میشید که اون کشور رو ترک کنید یا اونها دیپورتتون کنن؟ بعد از مصاحبه که انجام میدم، من 3 بار مصاحبه شدم و بعد از 3 بار مصاحبه رو من منفی رو دادم. اینجا کلیسا میدید و فعالیت کلیسایی دارید، تو فیسبوک فعالیت داری، کلیسا میری و همه اینا رو خود دولت دانمارک میدونه و علت این که چرا منفی میده و چرا توی دادگاه قبول نمیشه اینو من نمیتونم بگم، نمیدونم بر چه پایه‌ای و اساسی اینا رو من نمیدونم، ولی خیلی از ایماندارای اینجا فعالیت داشتن و منفی شدن و مجبور شدن کشور رو ترک کنن. من نمیدونم بر چه اساسیه، نمیدونم، ولی کلیسای اینجا کمک میکنه، نامه میده که این خانوم یا این آقا فعالیت کلیسایی رو دارن، ولی نمیدونم چجوری اینا تصمیم میگیرن و من نمیدونم. بله، اگر دوستانی باشن که وارد باشن در کار پناهجویی و به اصطلاح بتونن کمک کنن که شما پناهنده بشین، به چه صورتی میتونن با شما تماس بگیرن؟ صفحه فیسبوک یا ایمیل ادرسی چیزی دارین که بخواین در اختیار دوستان قرار بدین؟ برای اینکه اینجا کسی پناهنده بشه؟ نه، که به شما کمک کنن. اگر یک کسی باشه که قانونای بین المللی رو بلد باشه، احتمالاً همون دانمارک باشه و حاضر باشه که به شما دوستان کمک کنه، چون خیلی مهمه که به اصطلاح کسی راه و چاه یا قانون این سیستم های ایمیگریشن و اداره مهاجرت و اینها رو بدونه. اگه کسی بخواد به شماها کمک کنه چجوری میتونه با شماها تماس بگیره؟ متاسفانه ما اینجا کمک خواستیم ولی کسی به ما اینجا کمک نکرده این قانون ها رو به ما بگیره یا به پناهنده اینجا کمک کنه. من خود من چیزی اینجا ندیدم، یعنی کسی نبود کمک کنه. وقتی اینجا منفی میشی دولت یک کاری میکنه و به تو یه وکیل میده و اون وکیل میتونه در دادگاه از تو دفاع کنه. این کارو دولت دانمارک میکنه و به وکیل میده و در دادگاه اون وکیل از تو دفاع میکنه. بله، الان وکیل شما به شما چی میگه؟ یعنی شما چقدر شانس دارید و امیدتون چقدر هست؟ من ماه دیگه میشه 1 سال که از دولت دانمارک منفی گرفتم. من هنوز دیدار با وکیل نداشتم و اصلا نامه چیزی برام هنوز نیومده که کی دادگاه من هست و به چه صورت هست. هنوز چیزی برای من نیومده، یعنی شاید 5 ماه دیگه، شاید 1 ماه دیگه، هیچ چیزی در اینجا معلوم نیست. یعنی نمیتونن بگن سر 1 سال پرونده شما بهش رسیدگی میشه، هنوز چیزی معلوم نیست و منتظر وکیل باشیم که به ما نامه بده و ما رو بخواد و با ما صحبت کنه و ما امید داریم که اینجا قبول بشیم و امیدواریم که قبول بشم اینجا. وضعیت پناهنده ها در دانمارک به چه صورته؟ به شما میرسن یا به اصطلاح تعداد پناهنده ها زیاده و مشکلاتی برای شماها ایجاد میشه از لحاظ مثلا بیمه های درمانی، از لحاظ حتی خوراک، به اصطلاح خونه، منزل، اینها کمکی به شما میکنن؟ ماهیانه چیزی به شما میدن؟ چجوری هست شرایطشون؟ بله، اینجا دولت دانمارک، ما توی کمپ پناهندگی زندگی میکنیم
و هر شهری برای خودش یک کمپی داره و اونا خودشون تصمیم میگیرن که تو کجا باشی و از کدوم کمپ باشی. بله، ماهیانه پولی به ما پرداخت میشه و حالا بستگی به اون کمپ داره، یا اتاق بهت میده یا سویت بهت میده که تو اونجا باشی. بعد از نظر رسیدگی خوبه، دولت رسیدگی میکنه به پناهنده ها خوبه، ولی از اینکه دانمارک کشوریه که خیلی سخت میگیره و اینجا که شانس این که کیس قبول شه خیلی سخته اینجا، وگرنه دولت بهت میرسه تا زمانی که در کمپ هستی بهت میرسه. ولی اگر از دادگاه منفی بشی و بری دادگاه و اون روز شما منفی بشی، شما بعد از یک هفته باید اون خاک اون کشور رو ترک کنی و یا به کمپ بسته بری. کمپ های بسته‌ای دارن اونجا توی دانمارک، به کمپ بسته بری. این کار رو میتونن برات بکنن. یعنی چی کمپ بسته؟ یعنی تقریبا مثل اردوگاه های یا مثل چیزای نظامی و اینها میمونه؟ چرا بهش میگن کمپ بسته؟ بهش میگن کلوز کمپ. یه کمپایی هست که مجردی و خانوادگی جدا. شرایط اونجا خیلی سخته برای کسایی که منفی میشن و کلوز کمپ میرن. شرایط اونجا خیلی سخته. اولا که به پول نمیدن، فقط به غذا میدن و باید رفت آمدات تحت کنترل اون آفیس اونجا باشه و باید امضا کنی هر دو روز در میون. فکر میکنم چون یکی از دوستای من از دولت دانمارک منفی شده یک سال خورده و در کم کلوز کمپ هستش. شرایط برای اونا که کلوز کمپ هستن اصلا شرایط خوبی نیست، ولی خیلی نمیتونن ایران برگردن و کشور دیگه هم نمیتونن برن و مجبورن اونجا رو تحمل کنن، ولی با شرایط خیلی خیلی سخت. سوال بعدی من همین بود، اونایی که جواب منفی میگیرن یا مرد میشن، یک هفته وقت دارن که دانمارک رو ترک کنن. اگر ترک نکنن به اون کمپ بسته میرن، درسته؟ بله، باید برم. خب حالا امیدواریم که شما به کمپ بسته نرین، امیدواریم که وکیلتون باهاتون تماس بگیره، امیدواریم که اینها با این شرایط و وضعیتی که الان ایران داره و حتی خطر جنگ آینده ای داره ایران رو تهدید میکنه، یه مقداری دلشون به رحم بیاد و پرونده افرادی مثل شما رو به اصطلاح با نگاهی بهتر با نگاهی انسانی قبول بشین و از همین تلویزیون خبر قبولیتون رو به دوستان بیننده و شنونده هم بدین. برادر شما هم اونجا پناهنده هستن؟ بله بله، برادرم هم اینجا پناهنده هست. خب حالا امیدواریم هفته آینده با ایشون صحبتی داشته باشیم. بعد اونجا مثلا وقتی شما با برادرتون هستین بهتون اجازه میدن که با هم زندگی کنید یا اونها تعیین میکنن اون کجا زندگی کنه شما کجا زندگی؟ نه، ما با هم در یک سویت بهمون دادن، یک سویت به خوابه کوچیک بهمون دادن و ما اینجا با هم زندگی میکنیم. خب از اقلا از این لحاظ یه مقداری انسانتر از جاهای دیگه هستن، چون کمپای دیگر رو ما میبینیم در تلویزیون که چه رفتار بدی با این پناهجویان میشه و مثل این که اینها به عقلشون نمیرسه. هیچ کس نمیخواد کشور خودش رو ترک کنه مگر اینکه دیگه به قول معروف انقدر بهش فشار اومده باشه که قید همه چیز رو بزنه و بیاد کشورهای جدید. و امیدواریم که اولا این کشورها با آغوش باز شماها رو بپذیرن و همونجوری که گفتم خبر قبولی شما و اقامت دائم شما رو هم از همین تلویزیون برای دوستان بیننده پخش کنیم. خیلی ممنون که با ما بودید. خیلی متشکرم آقای صبحی. من اگر وقت هست یه صحبتی بکنم. بفرمایید. بله بفرمایید. من درباره مسیحیایی که در نوک نشان مسیحی که در ایران هستن صحبتی بکنم، چون من خودم در ایران بودم و اون زمان بودم و دیدم که نوکیشای مسیحی ایران چقدر اذیت میشن، مورد ظلم این رژیم آخوندی قرار میگیرن و چقدر سختی میکشن و بعد حتی از طرف خانواده هاشون هم ترد میشن و خیلی از نوکیشای مسیحی ما زندانی هستن در ایران، مثل
برادرمون عزیز مجیدزاده نوکش مسیحی در اسفند 96 در نزدیکی شهر کرج دستگیر شده و هنوز که خانواده هیچ خبری ندارم. خیلی از ایماندارایی هستن که شاید هیچ جایی نشنویم و هستن در زندانهای رژیم آخوندی و مورد ظلم و ستم دولت قرار میگیرن. ما دعا میکنیم که ایرانی آزاد داشته باشیم و هر کسی، هر عقیده‌ای که داره، هر مذهبی که داره، حتی نوشتاری، حتی هر چیزی که هست، مورد ظلم و ستم قرار نگیره و در ایرانی آزاد داشته باشیم و همه بتونن در ایران با صلح و آرامش زندگی کنن. بسیار ممنونم. همون یک کلمه‌ای که شما گفتید همه رو پوشش داد، ایرانی آزاد و مردم آزاد باشن که هر دین و مذهبی میخوان داشته باشه. من امیدوارم که شما از این بلا تکلیفی بیرون بیاین و هرچه زودتر تماستون با وکیل و دادگاه و خبر خوشحالی رو به ما هم خبر بدید. روز و روزگار بر شما خوش، با امید دیدارتون. خیلی متشکرم. خدا نگهدار شما. خدا نگهدار. دوستان عزیز، با خانم معصومه کریمی بودیم و اگر شما به اصطلاح سازمانی دارید، ارگانیزیشنی دارید که میتونید پناهجویان رو کمک کنید و از لحاظ پر کردن فرم وقتی اینا منفی میگیرن به مشکلی که برخورد میکنن بتونید کمکشون کنید، اینها من ازتون خواهش میکنم که با تلویزیون مردم تماس بگیرید تا ترتیب تماس شما با این دوستان گرفته شود و بتونیم همونجوری که قبلا هم در چند سال گذشته خبر خوشحالی دوستانی که مصاحبه کردن اینجا و بعد قبول شدن رو به گوش و چشم و نظر شما برسونیم. برنامه رو ادامه میدیم. مرسی. خب دوستان عزیز، امروز چهارشنبه است، 11 آپریل 2018، 22 فروردین 1397. اجازه بدین که من این تاریخ و تقویم و اینها رو اینجا یک کمی درست و راست کنم و این قسمتی که شماره تلفن رو نشون میده را بندازیم. 2 و 3 و 4 و 5 6 رو نمیخوایم، 7 رو نمیخوایم و همین بستمونه دیگه. بله، امروز 22 فروردینه و در ایران بزرگترین خبر ماجرای دلار هست که دلار دولت آمده و نرخ دولتی گذاشته روش و من نمیدونم اینا کی میخوان یاد بگیرن که شما چند بار این کار را انجام دادید و چند بار به خودتون ثابت شده که قدرت کنترل این کار را ندارید و این شدنی نیست. دلار نرخش معلوم باشه یعنی چی؟ نرخ دولتی یعنی چی؟ تک نرخی یعنی چی؟ بازار هست که به اصطلاح مشخص میکنه. پدرام عزیز لطف کن این نوشته تو پاک کن، چون به اصطلاح اصلا این بی احترامیه که یه جایی یه نفر داشته باشه صحبت کنه، شما از راه برسی و بگی که آهنگ شیرازی بذارید لطفا. اصلا این در شیرازی بودن تو یه مقداری ما شک میکنیم، چون شیرازی ها این فرهنگ و هنر و تربیت و اینهاشون شهره آفاق هست و من واقعا نمیفهمم حالا که شما اومدید خارج کجای دنیا شما دیدید یه نفر تماس بگیره به یه تلویزیونی و بگه فلان آهنگو برای من بذار، الا برنامه‌هایی که آهنگای درخواستی داره، معمولا هم اونهایی که یه مقدار عقب افتاده هستن تو عشق و عاشقی شکست خوردن به اونها زنگ میزنن که میگه نمیدونم دوست دخترش ولش کرده، حالا خانم دلایلا همون دلیله خودمون، یا آهنگی بذار بعدم به دوست دخترش زنگ میزنه قربون صدقهش میره که ببین من برات آهنگ درخواست کردم بیا با من، دوست دخترش هم میگه نه دیگه تو اگر احمق نبودی قدر منو میدونستی، من رفتم یکی دیگر رو پیدا کردم. خیلی ممنون، پاک کن اونو و شما خودت قرار شد بیای اینجا برنامه بذاری و ما منتظر برنامه های شما بودیم و هستیم. آقای خیلی جالبه، آقای خسرو بهرامی میگه فیسبوک کار نمی کند. دوست عزیز فیسبوک کار نمی کنه یا ویدیوی من رو نمیتونید تو فیسبوک ببینید؟
ضمناً فیسبوک از دیروز که صاحبش رو اینجا به سلابه کشیدن، یه مشت پیرمردی که هیچ چیزی از اینترنت نمیدونن، انتظار کار نکردنش رو داشته باشی، ولی این انقدر وارد جوابا رو داد و بعد گفت تقصیر منم نبوده دیگه، همین که وقتی اومد گفت ما اشتباه کردیم، عذرخواهی کرد دیگه، چیزی چی میگن دست اونا رو خالی کرد و اونا چیزی بر علیهش ندارن. ولی آقای بهرامی لطف کرده یک پیام گذاشته، ضمناً دوستانی که از صدای مصاحبه ایراد گرفتی، ببینید این دوستان در کمپ هستن، من حدود 12 دقیقه قبل از برنامه با ایشون صدا و تصویر رو امتحان آزمایش کردیم، خیلی هم خوب بود. بعد به اینا میگم که تمام وسائلی رو که با اینترنت وصل هست قطع کنید. شما تو خونتون این کنترل رو دارید، ولی توی یه کمپی که حالا 20 نفر 100 نفر 30 نفر یا توی آپارتمانی که خدا میدونه اینترنت این دوستان رو به اصطلاح چه شرکتی میده و چقدر ضعیف و قوی هست، دیگه بعضی وقتا باید بسازید و اتفاقا همین نشون میده که اینها تو چه شرایطی هستن. من به ایشون گفتم اگه امکان داره این پشت صحنه رو یک دیواری که تاریکتر باشه، خندید گفت آقای سوربی ما همینو داریم. یعنی دوستان اینا خیلی امکانات کمی، فقط در حالت برزخ دارن زندگی میکنن و امیدشون به اینه که فردا فردای بهتر، فردای آزادتر باشه، و معمولا اونایی هم که بچه دارن میبینید که نگرانیشون بچه هاشون هست. این هم از این ماجرا. بذارید من پیام آقای خسرو بهرامی رو براتون پخش کنم، اگر بتونم پیداش کنم. یه دوستی گفت آقا شما که میگی وقت نمی کنم، خب بعضی وقتا چیزا رو خیلی طولانی، بعضی وقتا هم تکرار میکنی. گفتم ای آقا پس بگو بنده ایرانی بودن خودم رو بذارم کنار که میخوام برای شما برنامه اجرا کنم. آقا هنر نزد ایرانیان هست و بس، ما با تکرار مکررات، با طولانی کردن یک صفحه‌ای رو که میخوایم بنویسیم، هزار و یک شب داستان درست کنیم، اصلا انگار که اگه این کتاب تموم بشه ما هم عمرمون تموم میشه، باید برنامه رو یه جوری همین جوری کشش بدیم. و اما ببخشید کاکو غلط کردیم، نه اینم پاک کن، اینم پاک کن، دارم میخندم اینجا، چشم جناب آهنگ شیراز، اینا رو همه رو پاک کن. خیلی بله مرسی، پاک کرده، ممنون، متشکرم. بله پدرام یه وقتی هم بیا با هم صحبت کنیم چند کلمه، ببینیم تو کجا هستی، قبول شدی، رفتی، نیستی، یادم نیست اصلا کجا بودی، انگلستان بودی، کجا بودی. خدا یعنی این دوستان هی میرن ما هم هی پیرتر میشیم. اجازه بدیم ما این شماره تلفن و پیام آقای فکر کنم این باشه، بله خسرو بهرامی، با هم پیام ایشون رو بشنویم. این بیرون دارن چمن میزنن یه چیزی هم میگه، من فکر کنم این تلفن من روی وایبریشنه. آقای خسرو بهرامی از این از نیویورک. اتفاقا آقای بهرامی چند مدت پیش تماس گرفت و گفت دیگه سنش به جایی رسیده که میخواد بازنشست بشه و میخواد اون مغازه و کارگاه سنگ تراشی و کارگاه سنگ و این چیزا رو منتقل کنه یا بفروشه. اگه کسی مایل هست بیزینسی داشته باشه با من یا با ایشون مستقیما تماس بگیرید. وقتی که ما در رابطه با این گفتیم که دوستان اگر بیزینسی دارید میخواییم بخرید، اگر دنبال بیزینسی میگردید که به اصطلاح بفروشید بخرید هرچی، با ما تماس بگیرید تا به دوستان بگیم. دیروز خانم فری شوبیری که معرف حضورتون هستن، ایشون هم در این جنیز هوکا لاونج و هم اون نیور ایج بای فری که محصولات آرایشی و اینها داشتن، یه جایی رو 7 سال پیش باز کردن در رود آیلند زیبا. وقتی میگم رود آیلند زیبا، برید مطالعه کنید اگر نرفتید، اگر هم رفتید که با همان هم عقیده هستید، چه اون پراویدنسش، چه اون نیوپورتش و اینها. و اگر زیبا نبود، خانواده های کندی و خانواده های آنچنانی اونجا نمیرفتن قصر، وقتی میگم قصر واقعا قصر را داشته باشن، و این قصرها الان شده به اصطلاح مثل موزه ها و مردم میرن میبینن. یه شهر توریستی بسیار زیبا هست. اینها هم آقای لطفی، همسر ایشون، هم خود خانم فری شوبیری با هم به اتفاق پسرشون اینجا رو باز کردن. بعد پسرشون رفته کالیفرنیا و اینها هم دیگه تو سنی هستن که میخوان بازنشست بشن،
دنبال یه نفر میگردن که به اصطلاح اینجا رو واگذار کنن. حالا من عکس هایم بهتون نشون میدم، اگر شما اینجا میگن if you are interested، اگه شما مایل هستید یا شما کسی رو میشناسید که بخوان در این کار باشن، این کار یه کاریه که باید با مردم در تماس باشین، کسایی که مردم رو دوست دارن با صحبت کردن باهاشون. و حالا فیسبوکشون هم نشون میدم، خودتونم برید نگاه کنید، وبسایت و فیسبوکشون اینا روی وبسایت ما هم هست. و اگر کسی رو میشناسید که مایل هست، اونجا همیشه برنامه‌های مختلف هست، مثلا یه مسابقه های مال قایق سواری و اینها هست، اونجا دانشگاه هست، خیلی به اصطلاح یه شهر زنده هست. و نیوپورت رود آیلند، با من تماس بگیرید. میگه که سوربی دوست دختر اسپانیش من قهر کرده، لطفاً آهنگ اسپانیش یادت نره. خب ببین وقتی اون پدرام اینو میگه دیگه اینم اینجوری مینیسته، پاک کن پاک کن سعید تا ننداختمتون بیرون. امروز من خیلی عصبانی هستم، میندازم بیرون دوستان، قریب کدی هم نمی کنم. آقای بهرامی یه ویدیو هم فرستاده که برای شما پخش میکنم در رابطه با جشن های 2500 ساله. این ویدیو رو یه بار دیگه هم قبلا فرستاده بودن و از ایشون خواهش میکنم به غیر از این که اون نوشته پایین رو عکس میگیرید، اون لینک بالا رو هم عکس بگیرید. بذار من بهتون نشون بدم که من منظور من چیه. این منظورم حرفیه ها، منظوری ندارم. گفت منظور شما چیه؟ نگاه کنید آقای، بذارید من یه ویدیو رو، مثلا این ویدیوی انقلاب رو روشن میکنم، مال آقای لادن وقتی که آمد اینجوری. بله حالا یه ویدیوی دیگه مهم نیست، اینه. بله ببینید، خب نگاه کنید آقای خسرو بهرامی، وقتی میخواین عکس بگیرید لطف کنید عکس رو از این بالا تا این پایین. الان بهتون نشون میدم، ببینید چه چیزایی رو ما اینجا لازم داریم، در غیر این صورت زحمت من زیاد میشه. ببینید این بالا اون آدرسی هست که این یوتیوب قرار داره، با HTTPS شروع میشه، یه جایش هم نوشته youtube.com، بعدش هم اون شماره و اینها. این چیزی که شما برای من میفرسی ممکنه به این اسم 100 تا ویدیو وجود داشته باشه، 100 نفر دلشون خواسته باشه نوشته باشن ویدیوی انقلاب 57. اون وقت من اینو که می‌نویسم اون 100 تا میاد، بعد باید برم بگردم تو اون 100 تا ببینم کدومش عکس شبیه اون عکسی هست که شما فرستادی. ولی اگه این بالا این آدرس رو شما برای من بفرسی، اگه کپی کنی و توی تکستت بفرسی که فبها، اگه نفرسی ببین من وقتی میرم یه صفحه‌ای تا اینو اینجوری کلیک میکنم، ببین چه اتفاقی میفته، معجزه است اصلا این. یه کلیک میکنیم اون ویدیویی که شما میخواستید میبینید اومد اینجا. پس این کافی نیست، این اینجا کافی نیست، اینجا کافیه. یعنی اینو این چی میگن؟ میگن لازم هست ولی کافی نیست. در هر صورت این دوتا باید با هم باشه. خب هر روز یه چیزی یاد میگیریم، میگن که زندگی حاصلش اینه که هر روز باید یه چیزی یاد بگیریم و روزی که یاد نگیریم اون روز دیگه روز مرگمون هست و از بین میریم. بریم پیام آقای خسرو بهرامی رو با هم گوش کنیم. سلام عرض کردم، آقای سوربی، بهرامی هستم از نیویورک، مزاحمتون میشم. در برنامه های گذشتتون دو تا مسیج گذاشتم ولی رو شماره همون 700 و اون دیگه کار نمیکنه. بله 202 حضرت شما راجع به 1000 دلاری و 500 دلاری دوستان فقط روی این شماره پیام بذارید، فقط با این شماره تماس بگیرید. بالاخره اون شماره رو که ما یه ما دو ما قبل گفتیم نداریم و اینها، به اصطلاح دیگه قطع شده، راحت شدیم و هر که بامش بیش برفش بیشتر، واقعا هر که شماره تلفنش زیادتر زحمتش بیشتر. یه شماره تلفن دیگه میدونیم کجا زنگ بزنیم، شما میدونید کجا زنگ بزنیم، ما میدونیم کجا پیام ها رو بگیریم. 202 695 25 73
حسن این تلفن اینه که اگه باشم جواب میدم، نباشم میره رو پیامگی. شما میتونید یا تکس بفرستید یا پیام بذارید. بشنویم صحبت‌های آقای خسرو بهرامی رو. ایشون درباره 1000 دلاری و 500 دلاری که من صحبت کرده بودم ایشون نظر داره که حالا با هم گوش میکنیم. در همین حین و بینم ما شماره تلفن و عکس خرید و فروش و معاوضه اتومبیل والنتاین رو برای شما میذاریم اینجا. کرده بودیم به صورت حرف حرف میاره. 1000 دلاری 500 دلاری کسانی که بیزینس داشته باشن البته تو مارکت هست، تو بانک هست، ولی شما بعد 2 روز یا 1 روز جلوتر به منیجر بانک بگین حتی از احتیاج داشته باشین بهتون میدن. ما همینجوری قبلا پول هم نقل میکنیم این منور از این بیلدر ها میگیریم. یه وقت احتیاج به کش داریم، مثلا میگیم 10 تا 1000 دلاری 5 تا 1000 دلاری یا 500 دلاری بدن که ما برای خرج لوازم ساختمان میکنیم. ولی گفتم حرف حرف میاره. دهه 50 اون موقع دانشجویی ما هم اعتراض به شاه کردیم. نمیدونم این آقای انصاری اون موقع هم تو دربار بودن، تو بغل شاه بودن که شاه چمدونای 1000 دلاری و ببین آقای خسرو بهرامی، من نمیدونم شما که تا اینجای پیام رو به این قشنگی صحبت کردین چرا خودتون رو خراب میکنی؟ چرا میگی آقای انصاری تو بغل شاه بوده؟ آخه این هم توهین به اون هست هم به خودتون داری توهین میکنید. چرا اینو میگی دوست عزیز؟ آقای انصاری بارها گفته به خاطر که شاه به هیچ کس اطمینان نداشته و این یه آدمی بوده که سنش کم بوده ولی مؤمن. اتفاقا فیلمی که خود شما فرستادید نگاه کنی، شاه تو اون میگه که شاه بودن خیلی سخته، خیلی تنها هستی، کار مشکلیه. وقتی اینایی که هنرپیشه هستن نمیدونن طرف که باهاش دوسته به خاطر پولش باهاش دوسته، به خاطر معروفیتش باهاش دوسته، یا به خاطر خودش باهاش دوسته. شما و من میدونیم که دوستمونه که دشمنمونه. و این چه حرفیه که میزنی دوست عزیز؟ شما بگو از انصاری سوال کنید، ایشون که در دربار بوده و با شاه نزدیک بوده، اینجوری بگو دیگه. باید ایران بردم با در نیویورک سیتی با دیوید لسته میشم یادم نیست الان، ولی با آقای دیوید بانکدار بزرگ بودن، وایس پرزیدنت هم بودن. برجت میدونم ایشونم از خیلی چیزا خبر داره، از دستشویی رفتن شاه خبر داره، از این پولا هم خبر داره، پول ملت ایران چجوری 1000 دلاری 1000 دلاری تو چمدون رفت دهه 50 قبل از اینکه فرار کنه که با 2 تا هواپیما جنس خارج کرد. خیلی ممنون میشم، مزاحمتون نمیشم، روز خوبی داشته باشید. یک کمی ما رو ناامید کردی، ولی یه چیزی به شما بگم، چون من تو یه جای کار میکردم که بعضی وقتا مجبور بودی گوشی رو برداری و پیج کنی که مثلا آقا یا خانم فلانی ماشین چراغش روشنه. به ما یاد داده بودن که وقتی میخوای این گوشی تلفن رو بذاری تلق نزن روی این، با انگشتت اونجایی که گوشی رو میذاری فشار بده اون دکمه قطع بشه، این صدای ناهنجار چترق نمیره تو گوش اونا. خیلی ممنون. آقای پدرام تنازی میگه از شیراز چه خبر؟ میگه در بیخبری پدرام 100 مرحله من پیشم. تو بیخبر از شیراز، من بیخبر از خیشم. من چه میدونم آقا شیراز عید شده رفتن ملت تفریح این و اون و بازم اینم از همون کاراست. کجای دنیا یکی زنگ میزنه به یه نفر که داره برنامه اجرا میکنه آقا از ماشین فولکس واگن چه خبر، از شیراز چه خبر، از آبادان چه خبر؟ حالا بوله که خرمشهری سعیدم میگه از خرمشهر چه خبر، اون یکی هم میگه از تهران چه خبر. ما اینجا هی باید بشینیم بگیم همه سلام میرسونن، سلام میرسونن میشه تعارف، میشه دروغ، برنامه میشه برنامه تلویزیونای ایرانی که اون وقت خودتون تو مهمونی ها میگین آقا یه مشتی آدم بیکار اومدن نشستن اونجا مزخرف میگن، ولی هیچ کدومتون نمیگی یه عده بیکارتر از اینا نشستن مزخرفا رو گوش میکنن. خب پیام خسرو بهرامی، فیلم مستند مهمانی بزرگ شاه جشنهای 2500 ساله رو براتون میذارم. بعد از برنامه
پخش بشه ساعت 3 بعد از ظهر امروز که 24 دقیقه دیگه مونده، با دوستمون از خلیج فارس 47مین برنامه رو با هم میبینیم. ایشون گفت امروز نه عکسی فرستاده نه فیلمی که من و شما با دقت بیشتری به حرفای ایشون گوش کنیم. بله، میگی که سوربی امروز خیلی بد اخلاقی ها، لطفا یک کم لبخند بزن. بذار برات بگم حقیقتش چیه. من وقتی که این دوستان پناهجو رو میبینم حقیقتش یکم حالم گرفته میشه که چرا امروز ما یه سازمان نداشته باشیم که یه سازمانی باشه مرکزی بتونه پناهجویان رو در سر تا سر دنیا کمک کنه. اینه که غمگین میشم. بعد میبینم که مثلا یه آدم احمقی مثل این دکتر حمزه‌ای یا حمزه پور میاد، دوباره فولادوند کم داشتیم، اون حخا کم داشتیم، شایان کاویانی کم داشتیم، تیمسار روانی کم داشتیم، این آقای ریستارت دیوانه سید دلغه کم داشتیم، کم داشتیم، کم داشتیم، حالا این حمزه پور روانی 70 ساله که همه جای بدنش به گفته خودش چسب و وصله‌ای هست، آمده میگه من میخوام 15,000 نفر رو بیارم جلوی کاخ سفید. بعد بند خدا آقای همایون، خب منم اگر یه خبری باشه میگردم ببینم مسئولش کیه. همین اعلام کردن که به اصطلاح توی میامی قرار یه شب نشینی باشه، آقای اردوان مفیدم به اصطلاح MC یا مجری و چیزش هست. من فوری باش تماس گرفتم گفتم اگه میخواین آگهیاتون پخش کنیم، این کار کار درستی است. آقای شهرام همایون خب در بوکشیدن پول و اینها مشامش از همه ما تیزتر و زبلتره. تا دیده اینا گفتن هر کسی میخواد از اروپا بیاد آمریکا، حالا ببینید چقدر احمقانه در این شرایطی که خود ترامپ شارلاتان که رئیس اینهاست میگه ما میخوایم سخت بگیریم، هیچ که نیاد، مخصوصا ایرانی ها اینجوری اونجوری. حالا یه احمقی پیدا میشه میگه شما اگه میخواین بیاین اینجا فوتوکوپی پاسپورتتون رو برای این آقا بفرستین، این برای شما ویزا میگیره، بعد بلیط تهیه میکنن، بعدم هتل. خب هر کسی اولین چیزی که به شک میفته که آقا مگه میشه با فوتوکوپی من یه نفر دیگه برای من ویزا بگیره؟ و شما چقدر بیخبرید. تازه جالب اینه که این آقای دکتر حمزه پور توی دفتر وکیل پادوک هست و اینجا میگن پارالیگال، این پارالیگال هم نیست، پادوک، پادوک شیرازی ها میگن، اینجا میگن هلپر، شما تهرونی ها نمیدونیم کارچاق کن میگین، چی میگین؟ پا اندازم میشه بگی، هرچی دارید میخواد بگی. نه با بدبخ پادوک تو ایران تو شیراز میدویدن کار میکردن. بله، میگه آقا شیرازی ها در حال استراحت بعد تعطیلات نوروزی و مسافرت هستن. اینم از آقای مجید خوشنودی پدرام تناز که ایشون شیرازی، شیرازی قلیزا بچه خیابون شهناز. بله، و اما درود جناب سوربی گرامی، همین حالا برنامه شما از 3 طریق دیده می شود. خب اینو با آقای خسرو بهرامی بگو، ما از 3 طریق دیده میشیم ولی متاسفانه از هیچ طریقی حمایت نمیشیم. و آقای گلن ترشیزی یک ویدیویی رو پر کرده بود با آقای چمنارا، دوتاشون رو هم 17 نفر بیننده داشتن که احتمالاً 8 نفر این بوده، 8 نفر اون، یه نفرم من، 17 نفر. بعد بهش گفتم آقا این 17 نفر به زودی به این 80 میلیون ایرانی شما در تماس میرید میگید اینو آزاد بکنید. و غلام ترشیزی یکم شوخ طبعه گفت که خب من به همین خاطر هست که یه شغل دارم. گفتم آخه بنده خدا تو هم مثل ماها میرفتی از آخوندا پول میگرفتی دیگه شغل نمیخواست، میشنستی حرف میزدی. درباره شغل من با این دوستمون که سالهاست از طریق اینترنت و برنامه‌های تلویزیونی میشناسم ایشون رو، خیلی هم یه جورایی به ما کمک کرده در یاد گرفتن و اینها، صحبت کردیم و ایشون گفت بله آقای بها و بهاءالله و اینها موقعی که گفتن که به آخوندا زکات ندین و این موجودات فاسد برن کار کنن، آخوندا دشمنشون شدن. من گفتم آقا خود این آقا چی کار میکرد؟ شغل خود این آقا چی کار؟ خب من و شما شاهدیم، همه ما هم میشینیم تلویزیون میگیم این آخوندهای مفتخور فقط میشینن حرف میزنن، البته الان دیگه براتون آوازم میخونن.
یکی از خود ما بپرسه ما به غیر از حرف زدن چی کار میکنم؟ معلم به غیر از حرف زدن چی کار میکنم؟ دکتر به غیر از حرف زدن چی کار میکنم؟ چهار تا بنده خدا هستن که کار میکنن، ران تاکسی، کشاورز، کارگر فلان اینا، ولی یک طبقه از جامعه فقط شغلشون حرف زدنه. حالا شما دیگه خودتون فکر کنید چه کسای دیگه هستن. گوینده رادیو، پس یکی به آقای ساسان کمالی بگه آقا که چیه بیکار نشستی اونجا حرف میزنی، برو کار کن. خب این نمیشه. بعد این دوستمون با زرنگی خاصی میگه این آقای عبدالبها اول با شاگرد باباش بوده، فلان بوده، تا 25 سالگی هم کار کرده. میگم آقا تا 25 سالگی کار کرده این حرفا رو نزده، همچین که به دین بند کرد و میخواست پول مفت از این اون بگیره، آخوندا دیدن این اومده دکونشون رو میخواد ببنده، دکونشو بس. و الا ایشون هم تا آخر عمرش من ندیدم دکون سفیدگری داشته باشه، مسکوبی میگن چی میگن داشته باشه. بیاین بگید. و ایشون با زرنگی خاصی میگه سوربی شما در عمل نشان دادی که نمونه این شعر هستی، تو که از مهنت دیگران بیغمی، نشاید که نامت نهند آدمی. خب هرچی من امروز بد اخلاقم، این سعید فکر کنم مدرسه ها واز شده خوشحاله. خب بریم، خیلی کار داریم. در پاسخ به آقای محترم در مورد انصاری، آقای رحیم نگهبان میگه اینو، آقای خسرو بهرامی میگه در پاسخ به شما، البته این کار رو هم نکنیم تو تلویزیون، دیدید طرف یک ساعت پشت تلفن وایساده که تماس بگیره، حالا که نوبتش شده حرف خودش یادش رفته، بعد به مجری برنامه میگه من آقا میخواستم جواب این خانم یا این آقایی رو که الان زنگ زد. من از خودم میپرسم اگه این خانم یا آقا الان زنگ زد چیزی نگفته بود، این طرف میگه آقا خدافظ، چون طرف چیزی نگفته بود من گوشی رو میذارم پایین. نکنید این کار. البته خب چون آقای بهرامی رو فیسبوک ننوشته، شما مالا جواب دادی ممنون، ولی اگه کسی هم میخواد جواب بده تو قسمت خصوصی به هم دیگه جواب بدید. در پاسخ با آقای محترم در مورد انصاری، خر گفت علف آبی است، گرگ گفت علف سبز است. حکمیت یا حکمیت به شیر سلطان جنگل برده شد. شیر دستور داد گرگ را زندانی کنی. گرگ گفت مگر علف سبز نیست؟ شیر گفت درست است، دلیل زندانی تو بحث کردن با خر است. حالا من نمیدونم منظور ایشون اینه که چرا آقای خسرو بهرامی با من بحث میکنه یا چرا من با آقای خسرو بهرامی، که اینم یه توهین به دوتامونه. نکنه آقا دیگه دوست ما هم خر باشه، من خرم، من خر باشم بیننده من خره. ضمن این که اون دوستمون میگه آقا خر خیلی هم خوبه، خیلی هم با فهمه، خیلی هم با شعوره، ول کنید، دست بردارید، بشینید برنامه رو نگاه کنید، بذارید ما کارامون رو انجام بدید. یه دوستی یه مبلغ کمی داده تا ما این مستند فراماسونرها رو برای شما نشون بدیم، فراماسونرها چه کسانی هستند، چه میخواهند و چرا در ایران سابقه طولانی دارند. و میدونید که اینها شعارشون بود اتحاد، عدالت، ترقی. بعد کتابایی هم روزنامه‌ای هم چاپ کردن اینها که قیمت روزنامه رو نوشته بودن قیمتش کمی شعور و غیرت، درست عین این تلویزیون مردم. ما میگیم همت عالی، رومون نمیاد بگیم کمی شعور و غیرت. اونا گفته بودن کمی شعور و غیرت، ولی مثل که بسته شده بود در صورت خیلی هم نمیشه سر به سر این دوستان ایرانی گذاشت. فرق میگه سلام، لطفاً مسیجی که مربوط به خانم کریمی فرستادم گوش کنید. بذارید من ببینم مسیجی که شما فرستادید کجاست و با هم گوش کنیم. گوگل وایس، بله، فرخ سپهرار، اوکی، ببینیم چی میگه ایشون. چهل و نه ثانیه، بفرمایید. الو، سلام پارسای عزیز، فرخ هستم. من این خانمو دیدم که پناهنده میخواد بشه تو دانمارک، حد زدم شاید این دکتر شهرام ایران بومی بتونه کمکش کنه. یه تلفنی تو فیسبوکش بود، به اون زنگ زدم ولی تماس نمیشه گرفت. توی مسنجر پیغام گذاشتم، گفتم شاید ایشون بتونه، تو آلمان هست نزدیک دانمارک، میتونه کمک کنه. نمیدونم اگه شما میتونین جایی هست میشه تماس گرفت،
نمیدونم دوتا توی برنامه تون بگین چه شماره هست که من تماس میگیرم. خیلی ممنون. بسیار ممنونم. خیلی ممنون. مرسی. همین که یک قدم برداشتی، من به نوبه خودم ازت ممنونم. اجازه بدید من اینجا دکتر ایران بومی رو که خود من از طریق فیسبوک با ایشون تماس میگیرم، فیسبوکش رو به شما نشون بدم و معمولا ایشون خیلی ریسپانسیو هست، یعنی فوری جواب میده و اینها، مگر اینکه دادگاه رفته باشه، تو زندان باشه با زندانیا برای کمک کردن اینها بهشون. حالا این فکر شما فکر خوبیه، مرسی. اصلا تمام برنامه ما اینه که آقا یه نفر یه جایی احتیاج به کمک داره، میاد با تلویزیون مردم صحبت میکنه، تلویزیون مردم عنوان میکنه و دیگران مثل آقای فرخ لطف میکنه به فکرش میرسه. خود من ممکن بود به فکرم نرسیده بود که ممکنه آقای دکتر شهرام ایران بومی که در فرانکفورت آلمان هست بتونه با ایشون کمک کنه. ولی بهترین راه تماس با دکتر ایران بومی همینه. دوستان وقتی میخوام با یک کسی تماس بگیرید، البته من متوجه شدم خیلی از صفحه ها این قسمت مسیج یا پیام رو نداره، ولی مثلا آقای شهرام ایران بومی داره. اینجا رو کلیک میکنید، یه دریچه کوچیک باز میشه، اونجا که بنویسید دیگه لازم هم نیست این زی بنویسید همه ببینن و اینها، میتونید به صورت خصوصی بهشون پیام بفرستید. ممنونم از شما و برنامه رو ادامه میدیم. با یادتون اون روز یه ویدیوی نشون دادم، گفتم خب هدف از تظاهرات اینه که شما پیامت رو به مردم حاضر برسونی، هدف از این که کسی فیلم میگیره اینه که پیام اینها رو به مردمی که اینجا نیستن برسونه. بالاخره بعد از دو روز تظاهرات اصفهان و کشاورزان ما فهمیدیم که میگه عزا عزاست امروز، روز عزاست امروز، زندگی کشاورز روی هواست امروز. حالا چی میخوان؟ طرفشون کیه؟ مسئول استاندار، مسئول وزیر کشاورزی و اینها؟ ما حتی بلد نیستیم تظاهرات انجام بدیم، ما حتی بلد نیستیم خواسته هامون رو منتقل کنیم. یه مثالی نوشته بودن، راست و دروغ این مثال ها رو ما نمیتونیم به اصطلاح بریم بررسی کنیم. میگن تو آلمان مثلا شیری که 1 یورو بوده، این قطعی های کوچولی که مثلا 1 یورو بوده، شده بوده 1.5. وقتی مردم میان میبینن 1.5، هیچ که نمیخره، نه فوشی، نه دعوایی، نه تظاهراتی، هیچ که نمیخره. این شیر میمونه اونجا خراب میشه دیگه. البته ایشون نوشته بود انگلا مارکل فردا گفته بود که عذر میخوام شیر همون 1 یوروه. من والا فکر نمی کنم تو آلمان خانم انگلا مارکل صدر اعظم آلمان مسئول شیر باشه و مسئول قیمت شیر باشه. ولی دیگه فیسبوک شما هر چی دلت میخواد بگو. خدا بیامرزه این آقای اسحاق بختیاری دوست ما در آلمان، یه دفعه صحبت شد و اینها که خونمونو که مثلا ول کردیم تو ایران چند بوده و اینها، گفتم والا من وقتا خریدم 200,000 تومان ولی الان فکر کنم 480 داداشم گفته هست و اینا. این آقای بختیاری گفت خولی؟ گفتم چرا؟ بگو 10 میلیون. اون موقع 10 میلیون زیاد بود. بگو 10 میلیون، بگو 20 میلیون. یه کمی هم طعنه زد به اون دوستمون، چرا میگی نمیدونم خونم پایگاه شیراز بوده؟ آها، اسم اون خلبانه دوستمون آقای عباس دوران اون روز یادم رفته بود، یا بهتون بگم چرا میگی خونه من نمیدونم تو خیابون بریجستون فلان اینها؟ بگو خونه من سعادت آباده. گفتم آخه سعادت آباد شیراز 2 ساعت از شیراز دوره. گفت نه من دارم مثال میزنم، بگو خونه اون تو باقیرمه. گفتم آقا وقت این همه خونه آدم های دروغگو که نمیتونن همشون تو باقیرم خونه داشته باشن، من آقا همون جایی که خونم هست و همون قیمت راضی هستم. شما بل. اون میگفت لاف در قربت. خیلی جالبه، نزدیک به تاریخ تولد ما که میشه کادوهای مختلفی میاد. مثلا یه کارتی 15 دلار فرستاده بود که بیا برو خوراک و مشروب بخور. گفتیم چشم، حتما این کار میکنیم. ولی این مارمولک سیگار یه کارتی فرستاده بود که سوربی برو یه سیگار بخر 1.5 دلار ما بهت تخفیف میدیم. $1.50
of one pack، از یه پک سیگار یه دور. والا وقتی من اومدم آمریکا این پاکت سیگار مثل که 88 سنت بود، ولی الان از بس مالیات کشیدن روش، از بس مالیات کشیدن روش نقل 7-8 دلار و اینها هست، و خوبه که ما سیگار نمیکشیم، چون اونایی که روز دو پاکت سیگار میکشن روزی 16 تا 20 دلار دارن از دست میدن، یه پاکت 8 تا 10 دلار دارن از دست میدن. و اما برگردیم سراغ این آقای حمزه پور و آقای شهرام همایون. این شهرام همایون که فکر میکنه بنده خدا استاد مصاحبه کردنه، توی مصاحبه با این شارلاتان حمزه پور مونده بود، هی میگه آقای حمزه پور من خودم مردم رو از کالیفرنیا سوار اتوبوس و هواپیما میکنم میارم نیویورک و میدونم جمع کردن و آوردن 200 نفر چقدر مشکله، خرج اتوبوس، خرج رستوران، خرج هتل، خرج هواپیما فلانه. تو به من بگو این پولا رو کی داده؟ میگه نه اون کی نمیشه، مخفیانه است. میگه خب این الان چند پول داری شما؟ اونم میخواد ببینه خودش بیاد نیاد، شما چند پول داری؟ میگه هنوز پول اینجا نیست، ولی اونی که به من گفته پولو اگه نده من اینجا پدرشو در میارم، تمام اینایی که اینجا هستن منو میشناسن. بله آقای حمزه پور، تمام ماهایی که اینجا هستیم شما رو میشناسیم که چه آدم خل و مشنگی هستی، تو مهمونی ها اصلا مسخرت میکنن، ولی بیچاره اون کسی که فکر میکنه تو آدم درستی هستی و داری حالا میخوای اینا رو از فرانکفورت و از اروپا بکشونی بیاری برن جلو کاخ سفید، بعدم برن جلو کانونشن، بعدم که چی تو بشه؟ روزگار غریبیست نازن واقعا. خب یه تبلیغ دیروز گوش دادم خیلی قشنگ بود، گفت حتما شنیدید که میگی بیا نمیدونم ویندو خونه، پنجره های خونه تو عوض کن، 50% الان بده 50% بعدن. ما فکر کردیم که 50% بعدن بده، 50%ش هم هیچ وقت دیگه. خیلی قشنگ بود، اصلا خندم گرفته بود. You pay 50% later and the other 50% never. من فوری نوشتم که امروز در این مورد صحبت کنم. بذارید ببینیم این آقای سیروس خان در مورد مواد شیمیایی چی نوشته. نوشته این نوشتار به هیچ عنوان در جهت حمایت و پشتیبانی از یک موج دزد و غارتگر و آدمکش در جمهوری اسلامی و مرام اهریمنی آنان نیست. این نوشتار 100% در جهت حفاظت از ایران و اموال آن و ایرانیان پاکزاد است. میبینیم روزی که جان بولتون به کاخ سفید پا میگذارد به نحوی مواد شیمیایی بر سر گروهی از مردم سوریه ریخته میشود. نگاه غربی ها به بشار اسد است، پوتین و علی به بشار اسد پوتین و علی خامنه ای است، ولی غربی ها پوتین را روسیه و مفعول را ایران میدانند. چند هفته قبل در صورت دوستان اونو شما ول کنید فعلا برید سراغ این ماجرای جان بولتون. جان بولتون یه دیوانه روانیه که در زمان اون دیوانه که الان این روزا فکر میکنیم بابا اون کمتر از این شارلاتان دیوانه بود، جورج بوش شده بود نماینده آمریکا در سازمان ملل. هر جایی ولش میکنی میگه جنگ. ببخشید اینو میگم، میگن معروفه که نجارها فکر میکنن تمام مشکلات دنیا با چکش رو میخ حل میشه، اینایی که دنبال جنگ هستن فکر میکنن تمام مشکلات دنیا با جنگ و کشت و کشتار حل میشه. خیلی جالبه، امروز آقای سهیلی که واقعا دارم ازش ناامید میشم، تا موقعی که همسرش زنده بود مثل که اوشون این رو اندر کنترل نگه داشته بود، الان دیگه خیلی یاقی شده. نوشته بود که ما مسلمان ها اینجوری میگم آقا همه ادیان همینن، همین مسیحی که شما فکر میکنی اینقدر چی میکنه نشسته از لاس وگاس یه دفعه 700 نفر رو، بچه و کوچیک و بزرگ همه رو میکشه، ولی وقتی میکشه بلند نمیشه فریاد بزنه الله اکبر. اون وقت یه احمقی میره داد میزنه الله اکبر، خودشو میکشه، 3 نفرم زخمی میشه یا 300 نفرم زخمی میشه. شما این ماجرای آلمان که چند روز پیش اتفاق افتاد، یه نفر با ون رفت زد 3 نفر مجروح کرد و فلان، اینها تا فهمیدن آلمانی هست و چیز هست اصلا دیگه حرفی ازش زده نشد. آقای سهیلی دوست عزیز، اسلام دین چهارم پنجمه، تمام این دین ها با کشتن، با کشت و کشتار ردیف بوده و چی میگن عجین بوده، بعد که ضعیف شدن گفتن ها دیگه حالا کشتن فایده نداره، مهربانی مهربانی صلح صفا، و الا
همه این چیزایی که اسلام داره انجام میده یاد گرفته از داداش بزرگترش حضرت موسی، حضرت عیسی، حضرت نمیدونم دیگه هر کی که شما میدونید. و اما بریم سراغ تولد ما و کادوهایی که مرگمون رو نزدیک میکنن، همین سیگار و اینها. آگهی اندی، والنتاین، پرژن پرید و اندیشکده رو دوستان درباره اندیشکده سوال میکنن، میگن مقالایی که مینویسن زیرش یه آدرس ایمیل هست که توی صفحهشون که میری یه آدرس ایمیل دیگه هست. من خودم این مشکل رو دارم، میدونم که بعضی وقتا وقتی درگیر این کارا هستی یه ایمیل اشکال پیدا میکنه، اونو دیگه ول میکنی میری سراغ یه ایمیل، بعد یادت نمیاد این ایمیل آدرس رو به چه کسایی دادی، حالا برگردی درستش کنی. ولی باید ما up to date، یعنی به روز کنیم اطلاعات رو. و از آقای لادن میخوام که ایمیلشون رو مشخص کنن که ایمیل اندیشکده at outlook درسته یا اون یکی دیگه که آقای پتیک نامه نوشته بود و میگفت که ببینم چه، اجازه بدید که آقای پتیک اینجا، بله ببینید یکی هست نوشته AH یعنی امیر حسین لادن at earthlink.com، این زیر مقاله بوده و نمیدونم. خب خود من چند تا آدرس دارم، شما هر چیزی بنویسی admardomtv.com میاد برای من، بنویس یک admardomtv.com میاد برای من، بنویس info میاد برای من، بنویس سوربی میاد برای من، بنویس دولت admardomtv.com میاد برای من. دو تا آدرس داریم که از این اون گرفتیم، یکیش usa.sorby@yahoo.com هست، یکیش usa.sorby@gmail.com، اونا هم آدرس های منه و هر جایی بر اساسی که یادم باشه یا طرف مقابل براش آسون تر باشه اون ایمیلی رو که من دوست دارم بهش میگم و میفرستم. حالا ایشون نوشته من مقاله‌ای رو خوندم که آقای آریانپور از آقای امیر حسین لادن نقل قول کرده بود، اون مقاله رو نوشته بود، زیر اون مقاله این آدرس بود و به من گفت، گفتم اون چیزی که من در تماس هستم با آقای لادن این هست که روی فیسبوکش، روی وبسایتشون هم هست، اندیشکده at outlook.com. شما اگر توی فیسبوک ایشون برید، بذارید من بهتون نشون بدم، اندیشکده.net، فکر نکنید من به این تندی تایپ میکنم، اما من اینجوری یه انگشتی، بعد وقتی که میرم اونجا این نوشته اندیشه داد نت، ببخشید اونجا خودش فوری اندیشکده داد نت، بله این چون قبلا امروز بازش کردم چون مونده تو حافظه به اصطلاح کامپیوتر ما، اونجا خودش فوری آدرس رو می نویسه. حالا ببینیم به جای اندیشکده یه چیز دیگه باز شده به نام اندیشه، بازم این اومد، نه اندیشکده دات نت. اجازه بدید ببندم. من اون دفعه هم گفتم به نظر من این اشکاله که یه نفر وقتی صفحه شما رو باز میکنه این صدا شروع بشه، معمولا دوستان سر کار هستن یا مثل اون دوستمون بچهشون خوابه، بذارید صدا به اختیار باشه، همون جوری که خامنه ای گفته آتش به اختیار، شما صدا رو به اختیار بذارید. ببینید این صفحه اصلیه، وقتی میایین اینجا اولا من تعجب میکنم که چرا کانتکت رو این بالا نذاشتن، ولی خیلی از بیزنس ها، خیلی از صفحات هست که کانتکت یا تماس رو پایین میذارن. ببینید اینجا نوشتن کانتکت است، یعنی با ما تماس بگیرید. روی این وقتی کلیک میکنید میبردتون توی یک صفحه‌ای که برای اینکه سکیوریتی زیاد باشه یا شما اینجا می نویسی یا این بالا نگاه کنید خودشون آدرس اندیشکده at outlook.com رو گذاشتن. اینم من بزرگ نشون بدم که به اصطلاح ببینید، بله می بینید اندیشکده at outlook.com. من با این با ایشون تماس گرفتم، با این با ایشون در ارتباط هستم و اون یکی رو امتحان نکردم. حالا نمیدونم، پتیک سوالش این بود که من اینو فرستادم آیا به دستشون میرسه یا نه. یه ویدیوی یه نفر دیروز برای من فرستاده بود، رو فیسبوکم بود و
من نوشتم چرا شاه مانند درخت کریسمس این همه منگوله و زنگوله داره؟ ایشون که تو مدرسه دیپلم هم نگیره، تو دانشگاه، تو سربازخونه و چیزم مجید اتفاقا نوشته که پدرش میاد این همیشه رفته بوده تو چادر میخوابیده و اینها و ماجراهایی داره. پس این مدالا و منگوله ها و زنگوله ها و اینها رو یه روز از دوستانی مثل آقای سرهنگ عقیلی پور، تیمسار آریان پور و دیگر دوستانی که در ارتش خدمت کردن ببینیم آقا اینا چیه. چون من یادمه مثلا ما 6 تا پرش میکردیم یه علامت انقدی به اون میدادن میزدیم اینجا، یه نفر رفته بود مثلا زفار جنگیده بود یه علامت انقدی میدادن اینجا، اون وقت شاه از بالا تا پایین مثل این کره یا هست، کره شمالی عقب افتاده دیگه، رو تنبونشون هم مدال زدن. حالا شما اینو داشته باشی، خیلی ها قشنگ نوشتن آقا دیکتاتورا وقتی که شاه میشن، دیکتاتور میشن، اینا دوست دارن لباس نظامی بپوشن، بعد دوست دارن لباسشون از همه بیشتر منگوله و پلان داشته باشه. شاه و لایا که به غیر از فحش دادن 57 سال هیچ کاری نکردن و دیدن که بعد از فحش دادن چگونه ملت تو سر هم پدرش زد هم تو سر خودش زد و انداختش بیرون، ولی اینا هنوز آدم نشدن فوش میدن. مثلا یه خانمی که اصلا اسمش هم ارزش گفتن نداره نوشته بود تا کور شود هر آن که نتواند دید. نوشتم خانم کور شدن من حقیقت رو پنهان نمی کنه که این شخص یه موجود ترسو، مفلوک، عقب افتاده و بی سواد بوده، و شما عقب افتاده ها چقدر عقب افتاده هستید که هنوز فکر میکنید این بالاتر از همه، بیشتر از همه میدونسته. بعد از برنامه من منتظر این فیلم جشن های 2500 ساله باشه که آقای خسرو بهرامی فرستادن و بریم. 2 دقیقه هم دیر شد، سراغ دوستمون عقل بشر 47 که گفته عکس و اینها هم احتیاج نداره، ولی من سعی میکنم این رو نشون بدم که شما هم می توانید در تلویزیون مردم برنامه داشته باشید، یا به صورت ضبط شده ویدیو یا به صورت آدیو. با هم این رو میشنویم و دقت میکنیم، یه مقداری به فکر فرو میریم. عقل بشر، برنامه شماره 47، شاه و ملا. سلام بر بینندگان و شنوندگان تلویزیون مردم، به شنیدن این گفتار خوش آمدید. در گفتار هفته پیش درباره مراحل تأثیرگذاری مسائل بر و درون مغز سخن گفتم. امروز یک مسئله تکراری در تاریخ انسان را به بحث می‌گیرم که بیشتر به صفت چوپان نان گله‌های انسان آشنا شوید. برای انجام هر کاری انسان باید از یک و یا دو توان برخوردار باشد. اولی توان بدنی است، یعنی بدنش توان انجام آن کار یا فعالیت را داشته باشد. توان دوم آمادگی مغزی است. توان اول را نمیتوان به دست آورد، یا هست و وجود دارد و یا ندارد. هر انسان نمیتواند انجام کارهایی را که به نیروی بدنی نیازمند است در اختیار داشته و به بهترین صورت انجام دهد. هر کسی نمیتواند ورزشکار و یا کوهنورد شود. توان دوم تلقینی است، یعنی می شود با آموزش، تمرین و اصرار و فشار مغزها را جهت انجام کار مورد نظر تغییر داد. این روش از روز اول تأسیس اجتماع بشری به تا کنون مورد اجراست. فرعون نخست پادشاهی را به هدف خدایی نمودن بر بندگان اختراع کرد با استفاده از تزریق معیارها به مغزها و با زور تعدادی از انسانهای دوران خود ملت را بنده یا گله کرد. این بنده شدن چنان به مغزها فرو رفته که تا کنون انسان نتوانسته از آن رهایی یابد. با وصف دیگر به آسانی میتوان گفت که عقل انسان گریز صفت از تکاپو با بی اندیشی به خود دست بندی زده که هیچ وقت فرار از آن را نتواند. ما نسلی هستیم که یک انقلاب را شاهد بودیم. هر کدام از ما به اندازه و تا حدودی در آن نقشی بازی کرده و برای خود رأی ساخته و برداشتی داشته ایم. واقعیتی است که عملا تجربه خود رو داریم. میخواهم با مقایسه و شرح ثابت کنم که مغز انسان روش یکسان حکمران را همیشه قبول کرده و میکند. اطاعت کورکورانه از حکمران طی قرنها با این روش برنامه ریزی و اجرا شده، با یک روال و یک سیستم به مغز ما فرو رفته. با تبعیت بدون فکر از گله یک حکمران به گله دیگری میرویم، بدون اینکه درک کنیم که در دو حالت اختیار از ما سلب شده. یک سیاست و یک روش فرض شده بر ما طویله‌ای برای من ساخته که فرار از آن حال می باشد. در همه دنیا این گله صفتی برای
همه انسان‌ها یکسان است. مقایسه میان شاه و ملا تقدیمتان می شود. لطفاً مسائل مطرح شده را خود حلاجی بعد نتیجه گیری کرده و با دلیل و منطق نظر دهید. شاه سلطنت را موهبتی الهی می خواند. خود را بعد دست خدا و بالاتر از ملت می دانست. البته این کوتاه آمدن پس از قبول پیامبران و تغییر خدای زمین از فرعون به پادشاه صورت گرفت. فرعون خود را خدا می دانست. در زمان حکمرانیش کسی نمی توانست این ادعا را به چالش کشد. با این تصور هم خودش و هم مردم این واقعیت را قبول کرده بودند. عبارت خواست خداست و یا خواست خدا بود عمومی و همیشه بر زبانها بوده. در صورت مخالفت نیروی زور که فقط در اختیار چوپان است مردم را به قبول و تأیید این ادعا وادار می کند. مگر ارتش و پلیس و نیروهای امنیتی جز اجرای دستورهای حکمران هر که باشد کار دیگری انجام می دهند؟ ملا این موهبت خدایی را در درون هم می کند. از هنگام برداشتن قدم نخست جهت ملا شدن این صفت برتری را از خلق در مغز خود پایریزی کرده، از همه جهات با آن لباس یونیفرم و ظاهر یک شکل خود را ارباب دیگر بنده های خدا می شمرد. انتظار اطاعت کورکورانه دارد. شیخ اگر قوز کند پس نماز چلقوز کند. این ملا چه موبد پرستشگاه فرعون و یا مبلغ هر دینی خود را دگر و برتر می پندارد. ملا با آن ظاهرش در مغزها یک ترس و وحشت ساخته که با قرنها سخن و منطق انسان را از آن خلاص نیست. ملا به سادگی می گوید اگر خدا نمی خواست من رهبر نمی شدم، یا دستم به این نمی رسید، یا این کار را نمی توانستم بکنم. عبارتهایی که معنیش دارا بودن صفت، تماس دقیق به دقیق با فریدگار و موهبتی خدایی است. در برابر خواست خدای عادل ملت هرگز قد علم کردن را نتواند. برای شرفیابی هنگام دیدار از شاه باید مراسم معینی را انجام داد و به سبک مخصوصی سخن گفت. باید تعظیم کرد و دستبوسی نمود. مراسم بیچارگی و کوچک و حقیر بودن را با هر وسیله نشان داد. سخنی مخالف بیان نکرد. هرچه گفت تأیید نمود. هرچه خواست انجام داد. در صورت خلافکاری و درازی پا از گلیم نتیجه فاجعه بار خواهد بود. اگر حقی را خواهان بود به عنوان لطف و مهربانی از شاه میبایست با خاری و منتگذاری درخواست کرد. ملا هم همین برنامه را اجرا می کند. هر کدامشان در سطح خودشان. دستبوسی از آنان واجب و ثواب و راهگشای رستگاری است. پاداشش در بهشت داده می شود. وعده‌ای که عملا پوچ است. با شاه بزد و بخششی می کرد. اگر ملا رهبر شد مراسم دیدار از او در همون سطح است. هر چند روی زمین نشسته باشد شاید خزیدن سویش را برای مریدان واجب و ضروری به عقل وارد کند. به مریدان جز گفتار چیزی نمی دهد. دست و رفتار گرفتنش دراز و پیپایان است. اگر طلبه بیش از معمول سؤال کرد از مجلس درس همانند مسور حلاج اخراج می شود و اگر در توان ملا بود با استناد به یک عبارت دینی اعدامش می کند. یک حقیقت را از وضع ملاها در بزرگترین مرکزش یعنی شهر نجف برایتان بتعریفم. شهر نجف به وارد کردن مرده و صادر کردن عمامه شهرت دارد. هر کس که خواهان تضمین بهشت است میباید در گورستان سلام، مقبره السلام، بزرگترین گورستان دنیا در نجف به خاک سپرده شود. در آخرت حضرت علی از همه مرده های اطرافش شفاعت کرده و دست جمعی به بهشت میروند. هر روز ده ها جنازه از اطراف و قبلا کشورهای دیگر به نجف برده می شدند. هر ملای شیعه که از مدرسه های دینی نجف فارغ التحصیل شده گواهی نامش معتبرترین است. در آن شهر هر آیت اللهی برای خود یک دربار دارد، اما برسرانی آن را اداره می کنند و از تبلیغ برای ارباب آیت الله کوتاهی نکرده و او را در مصاف امامان و ولی امر زنده مسلمانان می دانند. رسالشان قانون اساسی و واجب الاجراز. امامان معصوم پس از پیامبر شخصیت‌های درجه دوم خوانده شده اند. به ما فهمانده بودند تا ظهور امام دوازدهم امامی نخواهد آمد، اما در ایران به آقای خمینی لقب را دادند و بعضی از امام برسران آقای خامنه‌ای را جزء معصومین خواندند. وصفی را که خواهم گفت حقیقت است. اگر کسی آن را انکار کرد او را دروغگو بخوانید.
وقتی یک آیت الله میخواهد در نجف از خانه به مدرسه به جای معینی برود، گروهی از امام و سران در اطرافش حلقه زده و همراهش میروند. مسیرش در وقت و راه انتخاب میشود که با آیت الله دیگری برخورد نداشته باشد و تنها یک کتاز باشد. در حدود 20 متر جلوتر از آیت الله یک امام به سر دربارش با صدای بلند صلوات میفرستد. این صلوات کار آژیر موتورسیکلت در برابر اسکورت شخصیت های مهم را انجام میدهد. مردم میفهمند که آیت اللهی از آنجا میگذرد، باید برایش راه باز کنند. یکا یک جلو آمده و دست فرعون امامه به سر را که جلوش آویزان کرده میبوسند و متبرک میشوند. تلویزیون مردم این وضع را نشان داد. دیدیم آقای خمینی دست را دراز بر روی دست تخت نهاده اند تا حاضرین با بوسیدنش متبرک و بهشتی شوند. آیا این دست بوسی را در روایتی از حضرت محمد و یا یکی از امامان در جایی خوانده و یا شنیده اید؟ لطفا ما را خبر کنید تا از این نادانی رهایی یابیم. این یک عادت ارثی ایرانیان است. عاشق کوچک کردن خیش هستند، در تعظیم دیگران و تملقی پیش قدمند. ایرانیان دست بوسی را از دوران خلافت اموی ها به دین اسلام وارد و برایش در قرآن آیه یافته و تفسیرها کرده اند. حالا کدام یک از مریدان ممکن است این رفتار را بد و ناشایست بداند؟ هر کس آن را به انتقاد گیرد دشمن دین و محارب با خداست. پیروی از ملا دستور خداست. امروز دین و میهن در ملا خلاصه می شود، همانطور که ایران از شاه شروع می شد و با شاه پایان می آد. هر چیزی را که شاه می گفت می کرد، می خواست و دستور می داد، می باید بدون چون و چرا عملی ساخت. منویات و دستورهای شاهانه می نامیدنش. در کنارش کسانی بودند که خود را دانشمندان عصر و محترمین روزگار و فاضلین زمان و معرفتدار می دانستند. هرگز وضع خاری و بدبختی خود را درک نمی کردند و فرومایگی در برابر شاه را با قرار گرفتن در مقام موجب مفاهات و فخفروشی و برتری از عموم مردم به خور ملت می کردند. با گذشت 10 سال از فروروزی سلطنت و فاش شدن فسادها و بدیها، کمتر کسی از آنان جلو آمده تا به نارسایی ها و موجبات پذیرش خاری خود اعتراف کند. ملا همین کار را می کند، آن را حق طبیعی خود می داند، زیرا اون نماینده اجرای دستورهای خداست. اطرافیانش همه باید مطیع باشند و هرگز از اطاعتش سر باز نزنند. ملا فیلتر عاقبت مسلمانان است. او بهش رفتگان را تعیین و جهنم روها را تشخیص و سرنوشتاز همه است. برای آخوند درجه و لقب ساختند، مقامهایی که در اسلام هرگز نبوده. وقتی ملا به قدرت رسید، راه جهنم را زودتر برای مخالفین می گشاید. بر 10 آیه قتل و کشتن استناد کرده و اصل عدالت خدا و دین را به سطل اشغال ریخته، بدون اینکه از آخرتی که وصف عدالتش را با دقت بیان می کند باکی داشته باشد. هر موفقیتی می باید با رضایت شاه به دست می آمد. او سرنوشت ساز بود. ملا قبل از رسیدن به قدرت با دعاهایش موفقیت را میان بندگان پخش می کرد. پس از به سلطنت رسیدن همه موفقیت ها را حلال خود فتوا داد. شاه مفتخور بود، همه چیز متعلق و مال او بود. هر چه میخواست میباید به دست آورد. هر چه ثروتش افزونتر میشد برایش موفقیت به حساب میآمد. میان مال مردم خود فرقی نمینهاد. ملا در مفتخوری دست شاه را از پشت بسته، عملا جیب قبایش خیلی از جیب کت شلوار شاه بزرگتر و گوتر است. بر زنده ها خمس و زکات واجب کرده و از مرده ها مال وقت میچاپد. خوردن مال مردم را چون سهم امام واجب نموده، مسئله‌ای که در گفتاری پیرامون خمس شرحیدم. این فریبکاری های ملاها در میان غیر عرب بیشتر است. یکی از علتها ندانستن زبان می باشد. آنان به سادگی قرآن مقدس را با ترجمه و تفسیر خود و بنا به نرخ روز به مردم قالب می کنند. شاه با صلاحیت های قانونی هر دستوری را در متنی قانونی و به دعاهای منفعت عمومی با اتکا بر قانون اساسی و مخالفش بر مردم تحمیل می کرد. ملا از فتوا استفاده می کند، هر چرا که می خواهد با یک فتوا و به استناد یک آیه و یا یک حدیث اسلامی و خدایی می سازد.
خود را نماینده تام الاختیار خدا بر روی زمین می شمارد. اگر حدیثی نیافت آن را می بافد. کافیست که به دین وصلش کند یا از این در گذشته و به آن نقل از آن مرده روایت شده باشد. به همین علت است که در همه دین ها ملاها ثروتمندترین سازمان ها را در اختیار دارند. بازرگانانی که با هر کلک و فریب گران فروشی کرده و با بی انصافی بر ثروتشان می افزایند، برای پاک شدن وجدان و گریز از عذابش به این ملا و یا آن واعظ به نام سهم امام رشوه می دهند، مسجد و حسینیه می سازند و در خیال خود بهش را خریداری کرده اند. این فریبکاری از روز نخستین بر این کره توسط مبلغین و دین فروشان انجام شده و به مغزها رفته و کسی به اشتباه بودنش نندیشیده، زیرا هر مسئلهی که مورد قبول اکثریت شد به اصل غیر قابل بحث مبدل می گردد. موبدان فرعون همین کار را می کردن. در نیایشکده ها هر گونه چپاول و زشکاری را انجام می دادن و خود را درستکار می شمردن. مردم هم قبول کرده و ادعاهایشان را صحیح و غیر قابل شک می دانستن. شاه ظاهرسازی برایش بسیار مهم بود. همیشه قیافه جدی و مناسب وقت به خود می گره. نشانها به خود می آویخت تا مردم پا برهنه و گرسنه با دیدن ظاهرش به قدرتش آشنا و مطیعش باشند. در هنر پیشگی و تظاهر بسیار عالی عمل می کرد. آخوندها درست همین طورند. هنگام ملاقات با مردم قیافشان گرفته و جدی است. گویی نشان لبخند بر لبانشان معصیت کبیره است. این نقش بازی برای ایجاد فاصله با مردم است تا کسی جرأت نکند سخنی کدورت آمیز و یا مخالف در برابرشان بر زبان آورد یا رفتاری کند که از قدر و منزلتشان بکاهد. نقشه صورت عبوسشان در مغزها نباید خدشدار شود. اگر شاه و یا ملا در مناسبتی به بندگان لطف کرده و لبخندی بر لب آوردند، آن را برای برتر بودن و لطف در حق مردم به حساب می آورند. هرچه ساخته می شد یا خوب بود به شاه ربطش می دادند. شاه گرگشای همه مشکلات ها بود. پیش ملا می رویم تا برایمون استخاره کند، آینده من را بروشند، در تصمیم ما دخالت مستقیم داشته باشد، برای موفقیت من با نیایش در بارگاه خدا ما را راهنمایی و همراهی کند. برخلاف اصول دین اسلام که هر کس مستقیما می تواند با خدا در تماس باشد، ملا خود را مانند کشیش ها واسطه و پارتی قرار داده. ما که اصول دین من را درست نموخته ایم، ادعاهایشان را باور و بخشی از اسلام می شماریم. تصور نکنید کسی ممکن است در کشورهای ما به پادشاهی و یا ریاست برسد و این گونه نباشد. اگر روزی شخصی با رفتاری متفاوت رهبر ما شد، مردم هرگز به او احترام ننهاده و با وسایل گوناگون از ارزش مقام و نیکوکاریش می کاهند. تمسخر آنان که مورد علاقه من هستند بخشی از فرهنگ عمومی کاشته شده در مغز هاست. به آنان که در وجود من ترس و وحشت می آفرینند احترام می گذاریم. در ظاهر همه چیزشان را تحسین می کنیم. هنگام دوری از دسترسشان حقیقت احساسات من را نشان می دهیم. منقلب شده و هر گونه تهمت و دشنام را نثارشان می کنیم. این واقعیت از حالت انسان، یعنی تظاهر و نفاق و تراوش‌های عقلی را هیچ رهبری نمی‌تواند تصور کند، نمی‌خواهد بداند. وقتی در نتیجه دگرگونی با آن روبرو شد، هر کس و هر چیز را مقصر می‌شمارد به جز خودش. خاطرات شخصیت‌های بسیاری را خواندم. تا حال یک نویسنده خاطرات را نیافتم که به اشتباهی اعتراف کرده باشد. همه چیزشان، همه کارهایشان درست و صحیح بوده. این روزگار و مردم هستند که درکشان نکرده و با پستی علیهشان توطئه نمودند. با خواندن خاطرات مخالفین دورانشان میتوان تا اندازه‌ای به حقیقتشان پی برد. آرزومندم این جریانهایی را که بر ما گذشته هرگز از خاطر نبرید. با شنیدن عبارتهایی دلنشین فریب نخورید. تجربتان را به نسلهای آینده منتقل کنید. اخیراً مقایسه میان قولها و گفته های آقای خمینی قبل از آمدن به ایران و بعد از آن منتشر شده. نقل می شود وقتی به ایشان گفتند که شما برخلاف وعده های گذشته تان سخن گفته و عمل می کنید، ایشان به سادگی گفتند تقیه می کردم. هرگز کار خود را خلاف و گناه نمی دانست.
در اینترنت با تایپ وعده مؤمنین در اسلام خود بخوانید چند آیه در قرآن آمده که مسلمانان را مجبور به برآوردن وعده ها و از نفاق و فریبکاری من می کند. الوعده وفا به این علت بر زبان ها افتاده، قرآن نفاق و سپس اسراف یعنی مصرف بیش از ضروری را بزرگترین گناه دانسته و بر منافقین و اسراف کنندگان بدترین عذابها را وعده داده. مجازات سربریدن مخالفین با ملا در هیچ آیه ای نازل نشده. برای آقای رهبر قانون و حکم قرآن هرگز مطرح نبود. فتواهایشان اصل مطلب درست و کارهایشان حلال و اسلامی می باید به حساب می آمد. با این گفتار امیدوارم تجربه ها را بیاد آوریم، امیدوارم درسی باشد تا دوباره در دام شیادان نیفتیم. وعده ها را با صدور یک قانون و یا فتوا نقض می کنند. حکم قانون اساسی و قرآن را به سادگی تغییر دادن شرط یا جوراب انجام می دهند. کسی جز عموم مردم ضرر نمی بیند. در همه جا و تمام دوران تاریخ مردم برای حکمران اهمیتی نداشتند. به سادگی دستور کشتن صدها تن را صادر کرده می کنند. همه ما انسان ها ابزاری هستیم که خواسته ها و آزهای شخص اول را برآورده می سازیم. بیندیشید و از خود بپرسید این چه سیستمی است که برای این کره تأسیس شده که یک شخص می تواند هر برایی را که میل کرد بر سر مردم بیاورد، هرچند که کشور دموکرات و بهترین در جهان خوانده شود. چه بر سر ما آورده اند که این گونه بره و مطیع شده ایم؟ علت ها چیست و کدام است؟ ارزش نهادن به عقل را با پژوهش و دانش پای قرار دهید. با استفاده از همه مغز و دانشگرایی خود و آیندگانتان را از گزند روزگار و دست دراز کنندگان بر جان و مال آیندتان برهانید. بسیار ممنون از دوستمون و امیدوارم که شما هم با دقت گوش داده باشید. و بریم سراغ آقای خوشنودی همشهری ما که وقتی درباره شاه و اون منگوله‌هاش که فیلم بازدید شاهنشاه ایران از سوئد، این فیلم به زبان سوئدی می باشد و دیدن آن را برای ایرانیان ساکن در کشورهای اسکاندیناوی توصیه میکنه. اتفاقا یکی از دوستامون از سوئد وقتی این فیلم رو دید بعد گفت پس همینه که ایرانی ها هی میگن این سوئدی ها مترو رو با پول ما ساختن، فکر کنم اونجا پول نمیدن، من نمیدونم شرایط مترو چیه و جیم میشن. ایشون نوشته که درباره لباسش اگه دقت کنید روی دوتا شونه هاش هم یه سری پاگون گذاشتن که یه سری ریشه های ازش آویزونه، مثل این ریشه هایی که روی پرده های سلطنتی بود، طلا، مثل ریشه های طلایی رنگی بود که بعد میگه روی دوتا شونه هاش هم انگاری که این پرده های سلطنتی هست، ریشه ریشه‌ایه. بیچاره اینها همش زمینه های روانی و احساس حقارت و ضعف داشته، چون نه آدم شجاعی بوده، نه مثل پدرش آدم با جرم و با عرضه‌ای بوده، نه اون قد و قواره و نه اون قد و قواره و چشمان درشت پدر رو به ارث برده بود. با این چیزها میخواسته ضعفها و کمبودهاشو بپوشونه. منوچهر هاشمی که معاون ساواک یک دوره بوده و از رکن دو ارتش و زمان رضا شاه یکی از مربیان شاه در دانشکده افسری بود میگفت که شاه فقط توی پادگان از ترس پدرش میومد و همیشه توی چادر استراحت میکرد و با رفقا جمع بودن. میگفت ساعت 3 بعد از ظهر وقت نهار و استراحت تموم بود، باید کلاس ها برگزار میشد. آقا ممرضا هم میرفت سر کلاس. به وقتی ساعت 3:20 رضا شاه سرزده اومد توی این سرزده درسته یا سرنزده سرزده آمد توی پادگان و میدونست چه وقت استراحته چه وقت کلاس. سراغ پسر رو گرفت، گفتن تو چادر هست در حال استراحت. رضا شاه عصبانی میره سراغ چادر شاه و یه جوی آب هم جلو چادر بود، از زیر بند چادر که میخواست رد بشه کلاهش میگیره به بند و میفته توی جوی آب. سریع کلاه را گرفت و تکوند و گذاشت سرش، ولی همچنان آب ازش میچکید. عصبانی تر شده بود و رفت توی چادر و دید پسر روی تخت لم داده، با رفقا جوک میگن و گپ میزنه.
یه نگاه به محمد رضا کرد و گفت ساعت چنده؟ محمد رضا دستپاچه شد، نمیدونست که 3:20، گفت ساعت 3 است. رضا شاه عصبانی میگه انگار ساعت هم بلد نیستی بخونی، و رفت و محمد رضا و رفقا جفت کرده بودن، رنگشون شده بود مثل گچ. رضا شاه سراغ فرمانده رو میگیره، میگن برای ماموریتی رفته بیرون، به افسر جانشینش میگه بهش بگی ملاحظه نکنه که این ولیعهد است و بخواد زیر کلاس در بره و استراحت کنه. کلاس و استراحت باید سر وقت برگزار بشه. بار دیگه ببینم همچین وضعی هست، پدر همتون رو در میارم. که بعد از اون ماجرا دیگه افسر و فرمانده و مربیای وقت کلاس رو شروع میکردن و محمد رضا هم نمیتونست زیرش در بره. حالا یه نوشته دیگه ای هست که من اگه اینو پیدا کنم براتون میخونم. اینم جالبه، وقتی ما نوشتیم ایشون در چه جنگ هایی شرکت کرده که انقدر مدال به خودش آویزون کرده. دوستی که لور هست و ایران هست و من میشناسم فامیلشون، یا ایشون نوشته که سلام، ایشان در جنگ بویراحمد و سرکوب عشایر فیروزآباد در سال 1341 و پس از کشته شدن مهندس ملک عابدی فعالیت چشمگیری داشتند، به نحوی که ستاد ارتش طی حکمی نه تنها بالاترین درجه نظامی موجود در جهان، بلکه تمام مدال‌ها و از جمله مدال فتح سایگون در جنگ ویتنام را هم به جای ماگنارما به ایشان داد. خب دو تا خبر. یکیش آقای مکس قلمی میگه که یه خبر فوری، آمریکا به دستور پرزیدنت ترامپ لحظاتی پیش 59 تا موشک به سمت سوریه پرتاب کرد. تمام تأسیسات مراکز مهم موشکی که جمهوری اسلامی در آن حضور داشتند، آمریکا با موشک مورد هدف قرار داده است. کاملا شما درست میگی، آمریکا یه موشکایی داره که خیلی باهوشه، وقتی میره فقط نظامی ها رو میزنه. حالا امشب صبر کنیم خبرها از این ور اون ور بیاد، بچه های کشته شده، زنای کشته شده، مردم بیگناه کوچه و بازار هم اونجا میبینیم. ضمناً دوستان، نه دیروز پریروز FBI ریخت توی دفتر وکیل آقای ترامپ، و اینجا وقتی که FBI میریزه تو خونه یه نفر، برای اینه که میترسن این مدارک را بخواد بسوزونه، از بین ببره، پاره کنه و بهش اطمینان ندارن. حالا چه موقع میرن توی دفتر یه وکیل، چون مطب دکتر و وکیل و اینها، چون بین دکتر و مریض، بین وکیل و موکل، این یه رابطه های هست که اینجا خیلی بهش احترام میذارن. میگه موقعی که اینها ببینن یا کرایم یا فراد یعنی کلاهبرداری و اینها، کرایم هم یعنی جنایتی، جنحهی، جرمی بزرگ مرتکب شده باشن، اینها یه استثناء قائل میشن و دیگه میگن اون چیزی که این وکیل و موکل به هم گفتن احترام نداره، چون اینها خودشون غیرقانونی عمل کردن. حالا از پریروز تا حالا، از دوشنبه، این آقای ترامپ گندم برشته شما میدونید چیه؟ برنجک میدونید چیه؟ پاپ کورن میدونید چیه؟ وقتی میریزن، وقتی هی باز میشه که پاپ پاپ، یا گندم برشته وقتی روی توی مایتابه بود تق تق میکرد، این آقای ترامپ تق تق میکنه. اینو شما داشته باشید، یه ویدیویی دارم بهتون نشون میدم، حتما همتون دیدید که روز دوشنبه این همه رو جمع کرده بود که من میخوام راجع به سوریه، همه دوربریاشم، اونایی که آدم بودن رفتن، ارتشیا فقط موندن، اوکی؟ و دولتایی که ارتشیا رو دور خودش جمع میکنه، یعنی این آدم تقریبا مثل همین مال نوردکوریا، مال کره شمالی، یه آدم روانیه که بیایم میخوایم راجع به سوریه صحبت کنیم. ما بین این سوریه بدون اینکه هیچ کسی سوال کنه از وکیلش، از این زنه که الان داره پایه‌های سلطنت و حکومت این رو میکشه پایین و الان دو روز راجع به ایمپیچمنت همون استیضاح خودمونه، فکر کنم با ایمپیچمنت شروع میشه، بعد مثل نیکسون که بدترینش بود مجبور شد استعفا بده، یا حتی مثل کلینتون که به قول معروف یه پشت دستی بهش زدن، گفتن دیگه از این غلطا نکن. خلاصه این آقا الان مثل گندم برشته توی این مایتابه داره بالا و پایین میپره، و برای اینکه افکار عمومی رو از این مشکلات اینجا
منحرف کنه، خب کارهای اینجوری هم میکنه. و الا روسیه گفته بود هر موشکی که از طرف یا از طریق آمریکا به سوریه حمله بشه ما میزنیم، که بعد میگفتن خب حالا فقط موشکا رو میزنی یا هواپیمای چیزی هم اگه باشه میزنی. در هر صورت دنیا شرایط خوبی نداره، امیدوارم روزهای بهتری رو ببینیم. و در رابطه با این بولتون، جان بولتون روز اولی که کارش رو شروع کرد روز 9 اپریل بود، دوشنبه. ببینید اومده مثل بچه های یتیم نشسته بغل دست ترامپ که گفتن این یکی دو هفته اونجا باشه ترامپ مجبورش میکنه موهاشو کوتاه کنه، سیبیلشو بزنه و الی آخر. بعد منتظر بود که حالا این معرفی کنه آقای جان بولتون آمده نمیدونم مشاور امنیت ملی و فلان اینها. یه دفعه شروع کرد راجع به این و قیافه جان بولتون رو شما ببینید. ولی متاسفم که دو تا گروه عقب افتاده چشم امیدشون به دست اینه. یکیشو همه میدونیم شاه الله، یکی دیگرشو با همدیگه بگیم مجاهدی. اینا نشستن که جان بولتون جنگ را بندازه، ایران رو از دست آخوندا بگیره بده به اینا. حالا این وسط هم آقای چمنارا میگه این آقای گلن ترشیزی آدم خوبیه. میگم آقا مگه من گفتم آدم بدیه؟ شما دور هستی میگی خوبه، من نزدیکشم هستم میگم خوبه. ولی آیا اگر احتیاج به دکتر قلب داشته باشی میذاری این آقای گلن ترشیزی که فکر کنم مدرک دکترا یا نزدیک به دکترا در ساینس و علوم و فیزیک و اینا داره قلبتو باز کنه، چستتو، سینتو باز کنه، قلبتو عمل کنه؟ گفت نه. گفتم آقا اینم همین جوره. بعد گفت نه خودش خوبه، دور بریاش بدن این مجاهدا اینا. گفتم آقا یه مثالی رو که این خانم جادجودی میزنه و همتون دیدید، شما میری تو میوه فروشی میخوای استرابری بخری، توت فرنگی یا اون توت معمولی، یا اینا هم دیگه 100 تا دارن، بلک بری دارن، فلان دارن، رازبری دارن، فلان. شما وقتی اینو میبینی یکیش کپک زده میخری؟ این جعبه رو برمیداری. یکیش اگه کپک زده باشه نمیخری. چرا؟ چون تو ماشین که داری میای خونه تا میخوای اینو چیز کنی اونای دیگه هم کپک میزنه. این تازه موقعی که یکیش خراب باشه. آقای چمنارا، ما میگیم آقای گلن ترشیزی یه دونه استرابری سالمه که توی یک قوطی که پر از کپکه خودشو اسیر کرده. وقت هی شما میگی آدم خوبیه. آقا آدم خوبیه، برو هر یه شنبه و دوشنبه بشین باهاش برنامه بذار، 17 نفرم بیننده داشته باشه، بعدم آقای فخرآور چیه جمع کنید قانون اساسی. یادتونه این آقای قاضی که از استرالیا بلند شد اومد اینجا، آقای چی جهان فلان، فکر کرد الان فخرآور و اینها به اینم یه شغلی میدن، با ما هم دعوا کرد که چرا نیومدی دنبال من فرودگاه. گفتم مگه من نوکر باباتم یا رانندتم؟ مرد حسابی، تو انگلیسی هم بلد نیستی؟ من بلد نوشتم کیپ می پست، بعد تو میگی من وقتی رفتم استرالیا پست میکنم. این پستت با اون پستت فرق میکنه. در هر صورت اونم که رفت استرالیا و آقای فخرآور هم همین ماجراها، و حالا بازی جدید حمزه پور رو 25 می 15000 نفر میخوان جمع کنن. گفتم که من واقعا یکی از روزایی که باید برم فیلم بگیرم، بعد گفتم اصلا ارزش نداره برم، فیلمش فردا پس فرداش میاد همه خواهیم دید. ولی شما به من بگو هیچ عقل سالمی تو این شرایط میاد به ایرانیا بگی شما اگه میخواین از اروپا بیان اینجا پاسپورتتون کپیشو برای ما بفرستید، ما براتون ویزا میگیریم، بلیت هواپیما میخریم، هتل میگیریم؟ اینم از خبر دومی که گفتم بعد از اون موشک بارون آقای ترامپ، اینه که سخنگوی مجلس استعفا داد رفت بیرون. اولا همون اول این همه میگفتن که این با این دیوان ترامپ باید همون اول میرفت کنار، ولی اینا چون دنبال حقوق و پول و اینا هستن وایساد. یه 500000 دلاری هم دونیشن از یه جایی گرفت و حالا امروز شنیدم سعید نوشته بود که با توییتر یا با توییت به ترامپ استعفای خودش رو داده. من نمیدونم مگه این از طرف ترامپ برگزیده شده بود که به ترامپ باید خبر استعفاشو بده. حالا Why is Paul Ryan retiring? Five reasons House Speaker won't
seek re-election. Re-election یعنی دوباره انتخاب شدن. در اصل دوستان بذارید ما این آگهی ها رو ببینیم، بیان که سهم یا به اصطلاح دینمون رو به این دوستانی که لطف میکنن با دادن این آگهی ها تلویزیون مردم رو حمایت میکنن پرداخته باشیم، ادا کرده باشیم. ببینیم و بشنویم. بزرگترین و باشکوه‌ترین تور نوروزی 1397 برای اولین بار، تور جهانی بیقرار 2018، اجرای کامل آلبوم استثنائی بیقرار با نام پر افتخار موزیک پاپ ایران در صحنه های بین المللی. اندی دهمه مارچ نیویورک، 16 مارچ سیاتل، 17 مارچ ونکوور، 20 مارچ لندن، 21 مارچ دوبه، 22 مارچ استانبول، 24 مارچ ایروان، 26 مارچ تبریز، 28 مارچ قبرس، 30 مارچ آنتالیا، 20 آوریل شیکاگو. برای اطلاعات بیشتر می توانید به صفحه فیسبوک اندی مدادیان آفیشیال یا صفحه اینستاگرام اندی موزیک وان مراجعه کنید. خب دوستان عزیز، اگر هستید جایی که اندی کنسرت داره برید ببینید، شاد باشید و حمایت کنید. ضمناً اگه میخواین ماشین بخرید یا میخواین بفروشین یا تعویض، با والنتاین آقای بیژن جعفری و دوستانشون و همکارانشون تماس بگیرید. شماره تلفن اینها هست 301-735-75-53، در مریلند هستن ولی میتونن به اصطلاح در جاهای دیگه هم به شما کمک کنن. حتی میتونید از اینجا ماشین بخرید براتون بفرستن، حالا یا یک راننده این رانندگی میکنه میاره یا با ماشین های کامیونایی که میذارن میاد، باشون تماس بگیرید، در صورت ضرر نداره. و اما 15 که امروز 11 هست، این کاروان رقص و طرب نوروزی میره به طرف نیویورک. یک سفر به یادماندنی برای شرکت در جشن نوروزی نیویورک مملو از شور و هیجان. 15 آوریل 2018 بلیت $26 و تیچر یونیورسیتی این برنامه رو به اصطلاح راه انداخته و آقای مهدی تبریزی مهدی زاده مسئول هستن و با شماره تلفن 202-680-0456 میتونید باشون تماس بگیرید. اینجا نوشته با شرکت در جشن نوروز و حضور پرشور و شاد در رژه نوروزی نیویورک به قدرت شکوه و اعتبار جامعه ایرانی آمریکایی بیفزایید. تیچر یونیورسیتی مقدمتان را گرامی می‌دارد. 6 صبح از اینجا حرکت می‌کنند، 6 عصر از اونجا برمیگردند. شماره تلفنشون رو یه بار دیگه خدمتتون میگم 202-680-0456. سعی می‌کنم باز این جمعه هم صحبتی داشته باشیم با آقای امیر حسین لادن از اندیشکده.net. اگر شما هم سوالی دارید از طریق فیسبوک اینها، از طریق صفحه وبسایتشون باهاشون تماس بگیرید و سوالی اگه هست مطرح کنید، اگر هم نظری دارید بفرمایید. اندیشکده.net. و اما درباره دوستمون که گفتم در رود آیلند یک جایی رو دارن که مایلن به اصطلاح واگذار کنن بفروشن، حالا من نمیدونم وقتی کسی یه چیزایی رو داره ولی به اصطلاح مالکیت اونجا اجاره‌ای هست به این چی میگن؟ توی آمریکا رسمه، میگن طرف این رو میخواد واگذار کنه و یک سرقفلی بگیره. اینا مثل که حالت سرقفلی هم میگن همون وسایلی که اونجا هست و اینها، و 7 هم هست این بیزینس رو دارن، میتونن احتمالاً اونجا با شما چند ماهی کار کنن، کمکتون کنن تا راه و چار رو پیدا کنید. نمیدونم چرا این عکس ها اینجوری دیده میشه توی این. این هم همون سیستم هایی که عکس های مختلف، وقتی این عکس ها اینقدر قشنگه، سیستم های مختلف فرمت عکس هست که توی پروگرامی یه دفعه چیز میشه. بذار من اینجوری بازش کنم، فکر کنم این بهتر باشه. اجازه بدین یک لحظه من صبر بدین بیام اینجا. ما که 20 سال داریم این کار انجام میدیم،
قدیما مسئولینی بودن، بچه های جوانی بودن این کار میکردن، ما از سال 2003 تا الان 15 سال خودمون انجام میدیم، ولی باور کنید گاهی وقتا باز نمیفهمم کجا به کجاست. این عکس اینجوری خیلی بهتر شد. همونجوری که میبینید اسمش هست جنیز، جینیز، همین جن و پری هست. ما داریم جینیز هوکا لاونج و از دو طرف به دو تا خیابون، این طرف بیرونش هست که پدیو یا پاسیو میگفتیم تو ایران، اون طرفش هم به طرفی که سالونش هست و باز یعنی بین دو تا خیابونه. خیلی جالبه، جای یک توریستی هست و اینها، حتما تماس بگیرید. نواب تصویره خیلی بهتر شد، عکسی به این قشنگی رو ما داشتیم خراب میگرد. بله و اینه دیگه، این قسمت بیرونش هست که اسرا که هوا خوب هست میشینن اینجا و داخلش هم الان خدمتتون نشون میدم. این یه اتاقی هست خیلی جالبه، اگر یه برنامه مثلا مهمونی کوچولوی چیزی باشه شما میتونید این اتاق رو به اصطلاح به اون مهمونی اختصاص بدین، ولی اگر بزرگتر بود این سالن اصلیش هست که به همون رسم سنتی تزیین شده و دیگه میدونید این جاهایی که هوکا پلیس هست معمولا رقص عربی هم میارن و هفته یه شب دو شب هم رقص عربی هست و من خودم دو بار یا سه بار اونجا بودم، هم افتتاحشون هم دو سه تا برنامه بوده، خیلی لذت بردیم. هم جای قشنگیه، هم خب دوستانم که دیگه مزید بر خوشحالی ما. این دوتا عکس با فتوشاپ یا با اون برنامه‌ای دیدین، عکس ها این روزا دیگه با اینستاگرام اینا میتونید عوض کنید، یه مقداری انهانس شده. انهانس شده یعنی قوام بهش بخشیدن، اینم یکیشه. ولی این عکس ها طبیعیه، میبینید مردم نشستن و این سالن هم یه سالنی به این قشنگی زیبایی و این هم مهمونی ها و پارتی هایی که دختر خانم ها و آقایون و اینها اونجا میتونن بیان. این هم یک جمع دوستانه بزرگ و اگر خواستید اطلاعاتی در این مورد بگیرید میتونید با همین جنیز هوکا لاونج با خودشون تماس بگیرید. خیلی جالبه، دیروز یه جایی بودم، این دوست ما همون آقای مراکشیه به من گفت که قلیون میکشی؟ گفتم نه، هر وقت خواستم امتحان کنم روی چی افتادم، سرفه و اینا، و از خیرش گذشتم. گفت که نه من یادت میدم. همون موقع این عکس ها برای من اومد و من بهش گفتم نگاه کن صحبت از قلیون کردی، الان این عکس ها رسیده. و این آقا یک دل نه صد دل عاشق این محل شده و میگه من اصلا میرم، حاضرم برم اونجا، اونجا زندگی کنم. بهش میگم تو اینجا بیزینس داری؟ میگه نه، این بیزینس و اینا رو میتونم از اونجا هندل کنم، یعنی اداره کنم. اینم از این ماجرا. شما هم اگر به اصطلاح اینترستد هستید یا مایل هستید با این دوستان تماس بگیرید. دو گروه عقب افتاده ای که چشمشان به دستان بولتون هست، یکی اون شاه اللهی ها و دیگری مجاهدی. در این رابطه یه جوکی یکی برای من فرستاده بود، گفتم من این جوک تو برنامه میگم، گفت اینو من ننوشتم و آقای فرامرز دادرس نوشته. گفتم بازم صد رحمت به شما که وقتی یه نفر یه چیزی می‌نویسه شما میگی که این نوشته مال من نیست و مال اونه. ما هم باید اینو یاد بگیریم، اگر یه کسی یه چیزی می‌نویسه، یک عکسی درست میکنه، اینها اگه میذاریم زیرش بنویسیم که این مال کیه. اینجا میگن بهش کردیت بدین، کردیت اون کار رو. حالا اگه بتونم براتون پیدا میکنم. گویا 120 نفر نامه نوشتن به وایت هاوس و وایت هاوس هم جوابشون رو داده. حالا ببینیم که جوابشون رو چی داده. خیلی نامه قشنگی بود، گفته بود که جواب این رو به همراه اینها بله اینه. میگه دوستی که در واشنگتن زندگی میکنه همین الان تماس گرفت. اجازه بدین من اینو بهتون اینجوری نشون بدم، شاید خونده بشه کامرای دو. اوکی بله، دوستی که در واشنگتن زندگی می کند همکنون تماس گرفت و گفت نخستین موضوع مشاوره امروز جان بولتون به ترامپ ارسال 120 آب نبات چوبی برای آن 120 ایرانی نماز که هفته پیش به ترامپ نامه نوشته بودند. نامه‌ای به همراه هر آب نبات به امضای دربان کاخ سفید می باشد که توضیح داده بسیار متاسف می باشیم که نمی توانیم در حال حاضر
پولی به حسابهای شما وارد کنیم و به فرمان رئیس جمهور فعلا این آبادها را به مک بزنید، شاید گشادگی در کار رخ دهد. گویا روی بسته‌بندی آب نبادها عکس نامنگاران را چاپ کردند. با امید گشادگی آماده بمانید. وقتی قرار شد به ایران حمله شود، شماها باید در صف نخست پیشاپیش سربازان آمریکایی، اسرائیلی و عربی و عرب جلو بروید. سربازان خارجی پشت شما را نگه می‌دارند. این هم وطن پرستی از نوع ایرانی. بعدش آمده نوشته که آمریکا و فرانسه فعلا جا زدن. این قبل از این بود که اون دوستمون آقای مکس قلمی بنویسه که اینها حمله کردن. این دوستمون نوشته آمریکا و فرانسه فعلا جا زدن پس از تهدید روسیه مبنی بر انهدام موشک‌های آمریکایی و متحدینش که به سوی سوریه شلیک شوند. آقای مکرون رئیس جمهور فرانسه عملا جا زد و گفت که فقط به ظرفیت‌های شیمیایی سوریه حمله خواهند کرد، نه به روس‌ها و ایرانی‌ها. آمریکا هم اعلام کرد که فعلا در حال بررسی است و چند روز صبر خواهد کرد. گویا شرایط ناگوار است و ممکن است آمریکا و فرانسه با التماس به روس‌ها اجازه بگیرن چند تا موشک در بیابان‌های سوریه پرتاب کنند تا آبرویشان نرود. این اون دوستمون نوشته که زدن و فقط هم زدن هدف‌های ارتشی و اونایی که ایران درست کرده بوده. حالا ببینیم که خبرهایی که از رسانه‌های میاد که آزادتر از خبرهای رسانه‌های دولتی هستن و اینها. شکستگی اسرائیل، روسیه اعلام کرد که سامانه‌های ضد موشکی روسیه مستقر در سوریه 5 موشک از 8 موشکی که 2 فروند جنگنده F-15 اسرائیلی از آسمان لبنان به پایگاه هوایی سوریه شلیک کرده بود را نابود کرده است. این خبر نشان می‌دهد میان روسیه و اسرائیل جنگ خجالتی آغاز شده است. این لابد جنگای نیابتی رو نوشتن جنگ خجالتی. به نظر من آمریکا جرأت نداشت خودش دست به این کار بزند و اسرائیل را جلو انداخت تا واکنش روسیه را محک بزند. حالا که گند کار در آمده، وزیر دفاع اسرائیل از ترس آبروریزی منکر حمله به سوریه شد و اظهار بی اطلاعی یا به زبان ساده خلیت می کند. این را هم داشته باشید و خبرها رو دنبال میکنیم. بذارید من ببینم این ویدیوی جان بولتن رو میتونم بهتون نشون بدم که مثل بچه یتیما نشسته بغل دست ترامپ و ببینم که فکر کنم اینه نیوز. بذارید ببینم. آها نه، حالا یک تنوعی داشته باشیم. بیاین بریم این خبرهای یک کمی من این صفحه رو کوچیک کنم که بتونم از اینجا عوضش کنم برای شما. نوشته چیزایی رو که قبلا داشتیم ولی حالا نداریم و فقط حسرتش رو میخوریم. اینجا 7-8 تاشو برای من و شما ردیف کرده با هم دیگه ببینیم. یکیش این کنار هم نشستن و صحبت کردنه که الان همه یا با فیسبوک یا با اسکایپ یا با هزار برنامه دیگه، زوم و کوفت و اینها با هم صحبت میکنه. و اما این دومیش میگه کارت دعوت، لذت و هیجان دریافت کارت دعوت از کسانی که دوستشان داریم اکنون به ایمیل و کارت‌های الکترونیکی تبدیل شده است. سوم مطالعه روزنامه. حالا من نمیدونم چه اصراری داشتن که این خانم رو چمنا اینجوری نسبتاً آلبالو یا گیلاس هم گذاشته. والا ما دیدیم هر کی روزنامه میخونه معمولا میشینه رو صندلی روزنامه میخونه. در هر صورت اینم لذت روزنامه خونده. و نقشه های چاپی، من نقشه های چاپی لذتش رو اصلا یادم نیست. همش دعوا بود و همش میچرخوندن این سر بالا باشه اون بالا باشه، ولی الان با یه دکمه شما میزنی که نورت بالا باشه یا من چون دارم میرم به طرف ساوت، ساوت بالا باشه. همون آخرای نقشه یه جوونی آمده بود نوشته بود اپ سایت یه چیزی، سایت اپ ساوت اپ یه چیزی اینجوری که شما از نیویورک مثلا میخواستی بریم میامی، اون کتابی که میخریدی نقشه ها از این وری بود که بدبخ خورد به این ماجرای عوض شدن سیستم. خرید فیلم از کلوب، من نمیدونم اینم چه خوشایندی داشت.
که شما یه فیلمی که میمد تبلیغش میکردن بلند میشدی میرفتی فروشگاه مختلفی که بود بلاکباستر رو نمیدونم فلان اینها بر تو صف که وای میزدی نوبتت میرسید میگم که 10 تا داشتیم رفته حالا برو فردا شب بیا حالا نتفلیکس میزنی میگیری راحت و خوب. فیلم عکاسی خب خود منم بعض وقتا میگم یاد اون وقتا به خیلی یه عکس که میگرفتیم 10 بار نگاه میکردیم نگه میداشتیم فلان، ولی الان 1000 تا عکس میگیریم حتی یه بارم بر نمیگردیم نگاهشون کنیم و ارزششون رو از دست دادن. لذت بردن از کنسرت، میگه تو کنسرت ها اون وقتا اینجوری شاد بودیم ولی الان نگاه کنید دوربینا، و این رو واقعا راست میگه، یعنی من حقیقتا به خاطر دیگه این دوربینا کنسرت و مهمونی هایی که موزیک و اینا باشه اگه به مردم نگه تلفناتونو بذاری زمین سعی میکنم نرم. و اما سرگرمی های کودکانه در گذشته نچندان دور یکی از سرگرمی های لذت بخش کودکان بادک بازی بود. جالبه ما به بالون یا میگفتیم کاغذ، به اینا میگفتیم کاغذک، به اون بادکنک میگفتیم بادبادک. حالا شما تهرونی ها به این میگین بادبادک، به اون یکی میگین بادکنک، چه میگین؟ که اکنون مونوپاد جایگزین آن شده است. این بچه ها میدینید اینجا نشستن، اینم هشتمیش بود. برگردیم، من یک پیام میرم، یه دوستی از نروژ داده به عنوان تشکر از ایشون، اون نوار رو هم پخش کنم. شمارش چی بود؟ 47 ایریا کد نروژ. ممنونم دوست عزیز، خوشحالم که برنامه ما رو نگاه میکنید. ازتون خواهش میکنم اگر از لحاظ مالی امکان داره تلویزیون مردم رو حمایت کنید. دلیلش اینه که اونی که شاه اللهیه، اونی که نادانه، البته من دارم افرادی که طرفدار سلطنت پادشاهی هستن و اونا حمایت میکنن، ولی شاه اللهی با حزب اللهی هیچ فرقی نداره و این دو رو باید با هم به یک درشکه ببندید. اونا که کمک نمیکنن. اگه شما هم که اینقدر راضی هستی از برنامه‌های من کمک نکنی، خب چه فرقی داره؟ و منم بعد اینجا میشینم میگم خب آقا چه فایده؟ ما میگیم اونی که راضیه کمک نمیکنه، اونم که ناراضیه فوش میده، پس بل کنیم بریم سراغ کارمون. بذاریم این دوستمون از نروژ 3 دقیقه صحبت کرده، با شما هستیم، بفرمایید. سلام عرض کردم جناب آقای سلوی، امیدوارم که موفق و سلامت و تندرست باشید. من نیز آقای دکتر علیرضای شکیبایی هستم از کشور نروژ تماس میگیرم. من تازگی بیانات شما را و بیانات آقای انصاری را در گذشته تاریخ، یعنی در سال فکر میکنم 10 سال پیش یا 15 سال پیش میبینم و مصاحبه های امروزتون رو میبینم، بسیار بسیار مثبت هست، بسیار بسیار دفاع میکنید در حق مردم ایران و سخن خوبی میگویید، جای تشکر داره. من از شما تشکر میکنم. من هم با شما مخالف حکومت پادشاهی ایران و نیز مخالف حکومت و یا سیاست آقای رضای پهلوی هستم، چرا که آقای رضای پهلوی هنوز نتوانسته حقیقت را برای مردم تشریح بده. به عنوان یک شاهزاده ای که بوده، اما در دید بنده شاهزاده نیست، چرا که نیست. این آقای رضای پهلوی تمام سلسله های سیاستشان برای مردم ایران ضرر دارد و من نمیتوانم قبول کنم. بنده از شما تشکر می کنم به عنوانی که شما یک خبرنگار، یک معلم، یک نیز رئیس یک کانال تلویزیونی که هستی جای تشکر داره و اینقدر محترمانه، اینقدر نیز با شخصیت، اینقدر با تمدن از نیز مردم دفاع می کنی و نیز به آن کسانی که می خواهند لفظ ادب بی ادبانه به تلویزیون شما، به شخص شما، به امثال مردم سیاست مدار برسونن جلوگیری میکنی جای تشکر داره. امیدوارم که خسته نباشید. امیدوارم که سال 1397 خورشیدی شمسی، عید نوروزتان، عید سال جدیدتان مبارک باشه و همه مردم شیراز و همه مردم ایران زنده باشن، مثل شما تازه نفس، مثل شما
یک شاداب کننده انسان باشند. این برای ما جناب آقای سلوی بسیار بسیار مهم و مفید است. در کشوری که من زندگی می کنم، در کشور پادشاهی هست، در کشور نروژ، و نیز در این کشور نروژ، در این کشور پادشاهی، من 20 سال 29 سال آموخته ام که پادشاه یعنی چی. آموختیم بدانیم. بله، چون این پیامگیر ما 3 دقیقه بیشتر اجازه نمیده یا وقت نداره، ایشون حرفش اینجا چیز شده. چون صحبت از رضا پهلوی بود و شاهزاده و اینها، این خیلی جالبه، ماجرای دلار اول برنامه هم گفتم الان گرمترین موضوع ایران هست. آقای سعید لیلاز میگه که فتنه دلار ادامه فتنه 96 هست. رضا پهلوی حد اکثر میتواند سازمان توزیع آرد را اداره کند. آقا شما خیلی با آقای رضا پهلوی اعتبار دارید. آقای رضا پهلوی خودش به زبان خودش الان گفته که هنوز این از مادرش و از این و اون باید کمک بگیره تا اداره امور یک خانواده 5 نفره، خودش، همسرش، 3 دختر. چی میگی آقا اداره آرد 80 میلیون نفر و فلان اینا؟ حالا شما تازه خواستی بهش توهین کنی. آقا اینجا بنده اگر یک ماشینی داشته باشم دنبال راننده بگردم دست این نمیدم، چون این نشون نداده که میتونه یه روز کار کنه. چی داری میگی مرد حسابی؟ ولی چون صحبت از دلار هست، اجازه بدید بهتون دلارای جدیدی که آمده تو بازار بهتون نشون بدم. ما یه دوست شیرازی داریم، ایشون خیلی شبیه آقای فرانکلین هست. فرانکلین میدونید که عکسش روی دلار، به اصطلاح روی پولای 100 دلاری هست. و بعد از این ماجرایی که آقای جهانگیری اعلام کرده که دلار با یک نرخ ثابت 4200 تومان و اگه باقیش هم دیگه هر کی بگیریم قاچاق، و حالا قاچاق فروشا رو خیلی گرفتن، همه مسئله قاچاق حل شد، حالا قاچاق دلار. دلارایی که امروز شما تو ایران میبینید اگه میخواین بخرین 4200 تومان با عکس این آقاست. این آقا خیلی هم معروفه. ما ایرانی ها هممون دماغمون بزرگتره، یه جورایی هم چو انداختیم، شایعه درست کردیم که ما به خاطر که هوشمون خیلی زیاده فشار آورده دماغمون رو بزرگ کردیم. ولی این آقا دیگه اصلا دماغش، من اولا فکر میکردم مردم عکس اینو مسخره کردن که اینجوری ساختن. برید بگردید نگاه کنید در اصل این دلار. و دیگه چی گذاشتم اینجا براتون نشون بدم، بذارید ببینیم که بله، یک نمیدونم اگه واقعا این درست باشه، دوستان باید به حال خودمون زار زار گریه کنیم که یک کسی تو مملکت ما اسم خودش رو دکتر گذاشته و آمده یه همچین پوستری یا پلاکارتی گذاشته چسبونده اینجا. این شیری که این شعری که ز شیر شتر خوردن و سوسمار، عرب را به جایی رسیده از کار و بعد نقل پرژم گلف و کتاج کیانی کند آرزو، همه اینا رو نوشته. بعد نوشته از پذیرش بیماران عرب معذوریم، دکتر ستار حیدری جراح و متخصص چشم. اگر همچین شخصی وجود داشته باشه، این حتی بهش نمیشه بگیم الاغ، حتی بهش نمیشه بگیم خر، این جانور دوپا حتی نمیدونه که اون سوگند سقراط یا افلاطونه که وقتی که دکتر میشی شما اون سوگند رو یاد میکنی، طبق اون شما نمیتونی از یکی سوال کنی تو ایرانی هستی یا عرب هستی، شیرازی هستی، تهرونی هستی، آبادانی هستی و الی تا آخر. از اون بر سازمان مجاهدین میدونید که دیگه حرفی اصلا از رجوی نیست و تمام این دوستان ما دروغگو بودنشون ثابت شد، از آقای فیلاوی گرفته تا اون آقای حسین تا اون آقای گلن ترشیزی، که شما وقتی به ماها دروغ میگید خب دیگه چه انتظاری دارید. و تنها چیزی که مونده خانم رجوی مونده و اون 10 ماده خانم رجوی برای ایران آزاد گفته تنها ملاک آرای مردم، تنها فلان اینها. بعد این پایین نوشتن با خودش میشه 11 ماده، در واقع میشه گفت پوستر 11 ماده‌ای. و اما ببینیم این رو هم که ما خودمون دیگه اینجا با پوست و گوشت و استخوان لمس کردیم که وقتی که شما
نوشته که هیچ کس به اندازه کسی که حقیقت را میگوید مورد تنفر واقع نمی شود. این را افلاطون گفته. خب بعدم این اون دکتر نادان، اینم یه دلاری ایران. و اما یه دوستی اینو برای من ایام عید فرستاده بود، من وقت نکردم نشون بدم و تشکر کنم. حالا جا داره از این دوستمون آقای فرهاد تشکر کنم. البته اینو برای رجبی نوشته که شیر همیشه بیدار رفته لاجرز دیوار. بعد یه چیزی هم برای من نوشته بود، نوشته بود آقای پارسا صوبی سال نو شما مبارک باد. فرهاد خط قشنگی داره و به نظر میاد اونجا وسیله نداره، با خودکار و با ماجیک و اینها این کار کرده. حالا یه چیز جالبی که من دیدم و از شما دوستان میخوام، دوستان این کار نکنید، این کار زشکیه، این کار قبیحی هست. این آقا به نام احمد محسنی نوشته که این ویروس هست باز نکنید. آخه شما ببینید کدام نادانی ور میداره یه چیزی رو برای دوستش بفرسه، بعد بفرسه بنویسه که این ویروس باز نکنید. دوستان عزیز ساعت 4:01 است. حالا این دوست ما هم شکایت کرد که تو خیلی چیزها رو طولانی میکنی و حرف زیاد میزنی و نمیرسی، ولی واقعا نرسیدم برنامه رو بهتون نشون بدم. حتی این ویدیوی جان بولتون رو که میخواستم بهتون نشون بدم، ولی خودتون برید نگاه کنید. ویدیوی روز دوشنبه جان بولتون نشسته بغل دست ترامپ و همونجاست که ترامپ به اصطلاح به جای این که بگه الان میخوایم سوریه این کار انجام بدیم اون کار انجام بدیم، شروع میکنه میگه که ریختن تو دفتر وکیل من. نه کسی نریخته قانونن، چون وکیل شما آدم متقلب و آدم مجرمی شناخته شده، به اتفاق شما سه تا یعنی دوتا دادستان و یه قاضی رأی دادن که بله برن. اگه یه روزی اینجا پلیس زنگ زد گفت آقا این کاغذ ما اجازه داریم بیان خونه شما رو بازرسی کنیم، من که نمیتونم بگم بریک این یعنی مثل دوز اومد ریخت تو خونمون، اون فرق میکنه. ولی ترامپ برای اون طرفدارایش، مخصوصا برای اونهایی که نادان هستن، این دروغا رو میگه، اونام باور میکنه. با درود، کسی به شما میگه نگو سلام نباید چنین اجازه ای را به خودش بدهد. یه دوستی برای من نوشته بود که درود و من خوشم میاد بگم درود که یواش یواش این زبان عوض بشه. من حالا چون شما پاسخ دادی از شما سوال میکنم، خدا وکیلی شما اگه مادرتون زنده است، پدرتون زنده است، داداشتون، خواهرتون، بچه‌تون، صبح بهش میگید درود یا میگید سلام بابا جون یا میگید سلام ماما؟ اگه به اونا میگی سلام، به من میگی درود، شما یه آدم دو شخصیتی هستی. شما یه آدمی هستی که تو کوچه، من یه دلیلی که کار کردم برای این خانم هیلری کلینتون رو چند سال پیش گذاشتم کنار این بود که این خانم آدم چند شخصیتی بود، روی صحنه یه چیزی بود، پشت صحنه یه چیزی دیگه بود، گفتم مثلا کار کردم با این. ولی شما اگه به همه میگی درود، آقا مبارکت باشه، به هیچ کم نگو سلام، شما هم بگو درود، مردم میگن این آدم خوبیه، میگه درود، منم میگم درود. حالا این که ما ایرانی ها فتوا میدیم و نسخه مینویسیم از کمدانی ما هست. من به خودم اجازه نمیدم حتی به دانشجویانم بگویم چه بگویند و چگونه بیندیشن. پیشنهادم با آنها این است که راهنمای هر شخص خرد اوست. البته من اینو قبول ندارم. چجوری ما میتونیم یه شخصی رو ول کنیم بگیم برو الله یارت خرد نگهداره؟ همه ما چیزایی رو که بلدیم و منتقل میکنیم، این آقای آریانپور یه حرف خیلی قشنگ میزن، همه اینها رو از دیگران یاد گرفتیم یا از یاد گرفته های اونها شجاعت پیدا کردیم بریم آزمایش کنیم یه چیز جدید یاد بگیریم. و الا هیچ کدوم از ما ننشستیم بگیم حالا من چون خرد دارم میخوام اینو پیدا کنم. یه نفر حرفی زده دوزری ما افتاده، کلیک کرده، اون موقع رفتیم دنبالش. درستان ممنونم از شما، پیشنهادم ما آنها این خرد، ولی با این گفته شما که کار بیهودهی هست موافق نیستم. این نظر منه، اونم نظر شماست. به قول امریکایی ها let's agree and disagree، اجازه بدید که موافق باشیم که با هم موافق نیستیم. چرا من موافق نیستم؟ با اینکه الان این کار باعث دو دستگی شده. آقای هومر آبرامیان، اون یکی دیگه مهندس ساگینیا، اینا وقتی حرف میزنن شما فکر میکنی اینا از کره مریخ اومدن.
به دیروزگاهتان پیشگاهان من نامه ما فرتور ما رسید. میگم آقا چی داری میگی؟ بعد میگه منظورم اینه که نامه من رسید دیروز بهتون. میگم آقا خب مثل آدم حرف بزن. من اشکالم با اینا اینه، من توانستم نه تنها درود و سپاس را در دهان ده ها بلکه صدها تن بیندازم و صدها هم میهن دیگر را با واژه‌های پارسی آشنا کردم و شاهد هستم که به کار میبرم. بر این باورم همانطور که درود شد سلام و سپاس شد ممنون، میتوان برون به مرور زمان آن را دوباره سازی کرد. عزیز من، شما یه عرب پیدا کن که بگه سلام، یا میگن السلام علیکم یا یه چیزای دیگه میگن. من به شما میگم زبان باید باز باشه، باید پویا باشه. زبان نمیتونه ایستا باشه. حالا امروز با عربا، فردا میخوان کلمات روسی رو در بیارین، پس فردا میخوان کلمات فرانسوی رو در بیارین، بعد میشیم زمان داریوش و کوروش. چی میگفتن؟ همه چیزا رو روی خشت انقدی نوشتن. زبان رو شما نمیتونی محدود کنی. این کار شما به نظر من کار بیهوده است. شما خوشحالی؟ هوده یعنی نتیجه داده. Good for you. مبارکتون باشه. دوستان عزیز اجازه بدید که بریم و اون فیلمی رو که آقای خسرو بهرامی برای شما به عنوان هدیه گذاشته و مخارجش هم پرداخت کرده اون رو نشون بدیم. بعدم توی برنامه ها اون فیلم فریماسون ها و اینکه چرا تو ایران به اینا میگن فراموش خانه دلیل داره. اینا یک خانه هم داشتن، House of Indulgence، یه چیزی اینجوری میگن که یعنی اونجا که میری همه چیز رو فراموش کنی، فکر کنی. ما فقط فراموش خانه شو یاد گرفتیم. اینم از اون کتاب کی بود؟ اتفاقا از تهران من خریدم آوردم شیراز، کتاب خدا یادمون بود. در هر صورت جمعه با شما خواهیم بود، معمولا ساعت 12 ظهر کانون آوا. برنامه رو به مدت 2 ساعت به شما تقدیم میکنه، یا دوستانی که جدا شدن به صورت زنده و حضوری یا ویدیوهایی که تهیه کردن برای شما پخش میکنن. شما هم میتونید از تلویزیون مردم استفاده کنید با هر خوی و خلق و اخلاق و نظر و دین و مذهب که باشید. روز روزگار بر شما خوش. یکی 2 دقیقه من وقت بدید که برنامه زنده رو با برنامه های بازپخش یا سیستم زنده رو با پلیلیست عوض کنه. مرسی که با ما هستید. ممنونم از دوستانی که روی فیسبوک برنامه رو قوام و دوام میبخشن. مرسی.